جلسه یک تراپی چطوری شروع میشه؟ ما میپرسیم که خب چرا اومدی تراپی؟ میگم وقتی دلیل ندارم براش، برای چی باید برم تراپی؟ اتفاقا وقتی که مسئله خاصی نیست بهتره که بریم تراپی. وقتی مسئله خاصی داری تراپیست به اون بحران میپردازه. خب من ممکنه هی ازت سوال پرسونال بپرسم چقدر راحتی. من خودم فدای این بازی کردم. نقشت توی کودکی، بزرگسالی هم همینطور، توی خانوادت فکر می‌کنی چی بوده؟ نقشم اول شما باید قابلیت این رو پیدا کنی که از دست بدی. تا وقتی که قابلیت از دست دادن محدوده، با هیچ فکر کردنی به هیچ جایی نمیرسی. بهترین تراپی که آیکیو طرف از تو بالاتر باشه. نیازی نیست. تو میتونی احساس آرامش، صلح و رضایت رو داشته باشی بدون اینکه همه چیز رو امتحان کرده باشی و مطمئن شده باشی که این بهترین هست. آدم‌ها اصلا برای اینکه بتونن خودشونو بشناسن نیاز به یک فیدبک سیستم دارن، نیاز به یک آینه دارن. رابطه هم همینطوره، یعنی تو از طرف مقابلت استفاده می‌کنی برای شناخت بهتر خودت. اون چیزی رو که میخوای در برابرش مقاومت کنی اتفاقاً میاد کنترل زندگی تو رو تو دستش میگیره. راه حلای اینا چگونه است؟ سخت گرفتن به خودت، نقد کردن خودت. من باید آری از هر کاستی باشم. این یعنی ریشش اینه. حالا میخوایم علامتاش رو ببینیم. گفتیم یک، آدم‌هایی که این ویژگی رو دارن در حتی حالت نشستنشون این بار روی شونه ها رو انگار میبینی. یعنی حتی توی نشستن و پاسچرت من میتونم اینو ببینم. از این مال میکروفون نیست اومدم جلو. پس میخوای بیای یه جلسه تراپی اونو بگیری؟ آره دیگه کلا اصلا یا الان میخوایم راجع به یه کانسپت صحبت کنیم؟ ببین دلیلی که من اصلا این پادکست رو زدم خب این بود که جلسه‌ای که باید با آدما پول میدادم و منتورم بشن و فری کردن. اوکی. یعنی تونستم با این حرکت با تمام آدما که دوست داشتم بشینم صحبت کنم و ببینمشون و تونستم بگیرمشون. این کارو کردم. میتونیم هم اون کار کنیم، ولی خب من ممکنه هی ازت سوال پرسونال بپرسم چقدر راحتی. من خودم فدای این بازی کردم. بعدش هم خب مثلا من شاید اون اینترپریتیشنه که بدم راحت نباشی که بخوای من شرشون کنی. اشکال نداره، حالا فوقش ضبط میکنیم. من اوکی ام. من خیلی چیز نیستم. من خودم خیلی از سهیل علوی جدا کردم. یعنی یه آدم سوم شخص رو من دارم خودم اصلا انگار دستمه و دارم از دورم نگاش میکنم و دارم سعی میکنم روش کار کنم. حالا این آدم میتونه یه موقعی باشه سهیل علوی توی طبقه 16 باشه، میتونه سهیل سر کار باشه. واسه همین فیدبک هایی که میشنوم و خیلی هم سلف کریتیکال هم نسبت به خودم، واسه همین خیلی رو اثر نمیذاره، چون خودم از بیرون دارم فیدبک میدم بهش. واسه همین این توانایی دارم که خودم ازش جدا بکنم. بریم ببینیم چی میشه دیگه. اینم بگم چون من توی این 200 اپیزود پابلیکلی خودم رو نشون دادم، به اندازه کافی کامنت و فیدبک گرفتم. فکر نکنم دیگه چیزی الان منو ناراحت کنه. آره. ولی خانم دکتر دمتون گرم خیلی که اومدین پیش ما و خیلی هم خوب کاشتیم ما رو امروز. یعنی من جا میس کردم فینالشو، یه هفته پارتی میس کردم و یه برنامه صبحم امروز داشتم اونم میس کردم. ولی باز همین که آخرش اومدین و الان ساعت 11 شب داریم صحبت میکنیم خیلی حال میده. دمت گرم. مرسی واقعا. و من واقعا آدم بدقولی نیستم، ولی مشخصه این چند روز که اومدم تورنتو، فکر کنم 4 روز اینجا بودم و خب خیلی باورم نمیشد که چقدر اینجا کامیونیتی ایرانی خب بزرگه و چقدر هم اکتیون و دیگه آدمای زیادی رو میت کردم و برنامه‌های زیادی بود و اینا رو همه رو سعی کردم فشرده یه خوردم و شاید بعضی وقتا کمالگرام میخوام همه رو بهشون برسم. چقدر کم میمونی پس؟ اصلا نمیدونستم این اتفاق میفته. حالا دیگه برنامه هم هست که زود برگردم و ایشالله دفعه های بعد. شما کجایین الان؟ الان در حال حاضر لندنم. لندن. پس چرا شماره واتساپ شماره ایرانه؟ من خب نیوزیلند بزرگ شدم از 10 سالگی و تقریبا یه 10-11 ساله که برگشتم ایران. منتها توی 5-6 سال گذشته نصف ایرانم، مثلا نصف سال مسافرت میکردم. ولی الان دیگه بیس دومم بیشتر لندن و یعنی لندن و ایران و
کدومش بیشتر دوست داشتی؟ من اون یه ویدیویی ازت وایرال شده بود که منم از سر همون شناختمه و خب منم خواهرم استرالیا زندگی میکنه، واسه همین لهجه نیوزلند و استرالیا اینا تقریبا یکیه و ویدیو هم خیلی باحال بود و نمیدونم قبل از اونم فکر کنم یک کتاب ترجمه کردی و پادکست هم داری یه جورایی، پادکست آدیوییه؟ نه ویدیو آدیو هستش. راجع به چی تو حرف میزنی؟ همین کانسپت های روانشناسیه. اوکی عالی. من میشه یه سشن امروز باهات داشته باشم و با هم بتونیم، یعنی من چون تا حالا نرفتم تراپی و خیلی هم بهم پیشنهاد میکنن، مشکلی با تراپی ندارم، با کانسپت تراپی. مشکلم اینه که تراپی با کی، میدونی، چون با هر کسی که نمیشه تراپی رفت و منم یه مقداری بر اساس آنچه که از خودم میدونم یه مقداری مثلا اینطوری هم که خب من اول باید بدونم اون طرف اصلا قبول دارم، طرز تفکرش قبول دارم، حالا هر کسی رفته این مدرکی گرفته که حالا میفهمم یه چیزایی رو به هر حال منطقاً بلده و درسته، ولی خب باید یا حتما معرفی شه یا باید بشناسمش. نمیتونم رندوم پاشم برم یه جا. یه جمله معروفی اومده بود زده بود بهترین تراپی که آیکیو طرف از تو بالاتر باشه و دلیلی که امتحانش نکردم راستشو بخوای اینه که احساس و احتیاج بهش رو احساس نکردم. یعنی فکر نکردم که من به یه همچین چیزی نیاز دارم، به خاطر اینکه حالا درگیری خاصی یا گره خاصی نبوده که بخوام بازش بکنم و خیلی حالا به من گفتن که از اون ورم لزوما نمیخواد حتما درگیری خاص داشته باشی، همین بلند فکر کردن ها و بلند حرف زدن ها باعث میشه که اصلا شاید داری یه مسیر رو میری که یه جایی رو داری نمیبینی، شاید اونا رو باید یکی پیدا کنه بهت نشون بده که اینجا هست. بنابراین چطوری من باید بفهمم من به تراپی احتیاج دارم یا نه؟ خب اگه نظر من رو بخوای، اتفاقا وقتی که مسئله خاصی نیست ما بهتره که بریم تراپی، چون تو وقتی مسئله خاصی داری تراپیست به اون بحران میپردازه، ولی وقتی مسئله خاصی نیست اولا ممکنه خیلی چیزایی باشه ریشه‌ای، خیلی الگوهایی که ما داریم تکرار میکنیم و متوجه نباشیم که مشکل خاصیه، ولی بعدن که وارد تراپی میشی میتونی اینا رو پیدا کنی و اون وقت میفهمی که کجاها میتونه برات دردسرساز باشه و روشون کار کنی. و دومین و بهترینش خود سلف دیولپمنته، یعنی ما خیلی گنجایش، خیلی کپاسیتی داریم که گسترش پیدا کنیم و تراپی میتونه اونجا به ما کمک کنه که از قابلیت هایی که داری بهتر بتونی استفاده کنی، رابطه بتونی بهتر برقرار کنی، توی توسعه فردیت بهت کمک کنه. سلف اکچوالیزیشن رو من خیلی این کانسپت رو دوست دارم، به خود اصیلت، اون جوهره وجود تو، اصلا اومدی توی این دنیا ماهیت چیه اونو بفهمی، برای چی انگار ساخته شدی و اینا چیزاییه که به نظر من جذابیت تراپیه، تا اینکه ما فکر کنیم که حتما من باید یه مشکل داشته باشم برم اون مشکل رو حل کنم. و اتفاقا این روزا بیشتر کسایی که میان تراپی خیلی کم من خودم تجربه دارم که دیاگنوز بگیرن، یعنی ببینی که واقعا مثلا یک اختلالی وجود داره و بیشتر آدم ها به هر حال این فرهنگ جا افتاده که برن برای اون سلف دیولپمنت. خب تفاوتش با کوچ داشتن چیه؟ یعنی مثلا من همین یکی این بودم که آیا من به یه لایف کوچ احتیاج دارم یا یک بیزنس کوچ احتیاج دارم یا من به یه تراپیست احتیاج دارم یا آیا به هر دو. که البته توی اپیزود قبلی که با مدیر عامل دیجی کالا بود اون اینطوری بود که من هر دوشو دارم، ولی من نمیتونم درک کنم یک تفاوتش چیه، دو اصلا به کدوم احتیاج دارم و سه چه اتفاقی باید بیفته که من به تراپی مراجعه بکنم وقتی مشکلی ندارم. یعنی عملا چیزی که داریم میگیم همه باید تراپیست داشته باشن. از نظر من آره مثل اینکه همه پزشک خانواده دارن، ولی پزشک خانواده رو مراجعه میکنی، حالا درسته چکاپ میکنی ولی یعنی عملا شاید مرحله چکاپه. آره ببین قسمتی از لایف استایل دیگه، مثل اینکه شما همیشه ورزش میکنی، خب یعنی به خودت کمک میکنی که این بدنه بهتر بشه، بدن مشکل خاصی نداره ولی ما باشگاه میریم که یه بدن سالم تری رو بتونیم مینتین کنیم. بنابراین تراپی رو هم میتونیم این شکلی بهش نگاه کنیم. حالا کوچ با تراپیست چه فرقی میکنه؟ البته که به اشتباه خیلی از کسانی که به هر حال کوچینگ قرار بوده که انجام بدن
الان کار یک فردی که تراپیست رو میخوان انجام بدن و خب این اخلاقی نیست، ولی هر دوی اینها در جایگاه خودشون ارزشمندن. منتها کوچ اصلا کلمش از کجا میاد؟ مثلا مربی میشه. خب فرض کن میگن کوچ فوتبال، یعنی مربی فوتبال. کجا ازش استفاده میشه؟ ما وقتی که یه هدف خاصی، معمولا در یه حوزه خاص حتی بهتره که باشه. خب مثلا من میخوام که یک رشته تحصیلی رو دنبال کنم، میخوام مثلا کنکور بدم، کنکور قبول بشم و یکی رو میخوام که توی این هدفی که من دارم من رو همراهی کنه، مثل یک مربی، یک کسی که اکسپرتیز داره توی اون زمینه و کنار من باشه و من کمک کنه که به این هدف برسم. این یعنی منو کوچ میکنه. ولی تراپیست کسی که روان رو میشناسه و انگار که من سفر میکنم به دنیای درون خودم، توی دنیای درون من چی میگذره و چه شکلی میتونم گسترشش بدم، چه شکلی میتونم پترنام رو متوجه بشم، الگوهام رو متوجه بشم، تروماهای کودکیم رو متوجه بشم و اینها رو در واقع بتونم تغییر بدم. پس میتونیم بگیم کوچ تمرکزش بیشتر روی دنیای بیرونه، هدفایی که ما داریم و میخوایم دنبال کنیم، و تراپی راجب رفتن به دنیای درونه و خیلی با هم متفاوته. و آیا یک کسی که تراپیسته میتونه هر تیپ آدمی رو تراپی کنه، یا مثلا یکی کوچ ورزشیه، یکی لایف کوچه، یکی به قول خودتون پزشکه؟ آیا تراپیست برای همه میتونه برای همه کار بکنه؟ ببین تراپیستا روی کردهای مختلف دارن. یعنی ما بعد از اینکه رشته روانشناسی رو میخونیم میریم یک نوع درمان رو که بهش میگیم اپروچ، توی اون ترین میشیم. خب مثلا فرض کن یکی میشه CBT تراپیست، درمانگر شناختی رفتاری، یکی میشه روانکاو، یکی میشه مثلا اسکیما تراپیست. خب اینها بر اساس فلسفه های مختلف و بر اساس متدها و تکنیک های مختلف کار میکنن. پس مثل این که ما پزشکا با تخصص های مختلف داریم، روانشناس هم اپروچ های مختلف دارن. حالا شما وقتی که به روانشناس مراجعه میکنی، اول میاد شما رو ارزیابی میکنه و بعد تشخیص میده که چه اپروچی میتونه برات مناسب باشه. چنانچه اگر اپروچ خودش مناسب باشه که خب خودش باهات کار میکنه، چنانچه فکر کنه که مثلا یه اپروچ دیگه برای تو مناسبه، خب اون وقت ریفرال بهت میده که مثلا میگه شما بهتره بری که الان CBT. پس یه ترایاج داره اون جلسه اول دقیقا. که میتونم تو رو ولی این کانفلیکت آف اینترست ایجاد نمیکنه که مثلا مشتری نبره بری یکی دیگه؟ ببین نه، واقعا تو پیش درمانگر خوب اگر که بری، انقدر معمولا سرشون شلوغه، خیلیا ویت لیست دارن و به هر حال فکر میکنم عملا کسی که اصلا این رشته رو دنبال بکنه خب خیلی رشته بیزنس محوری نیست. یعنی همیشه یه علاقه بوده برای کمک کردن که مثلا حالا یه کسی بره روانشناس بشه. میدونی هم شغلیه که خب خیلی سخته، خیلی به هر حال فشار زیادی ممکنه داشته باشه و به لحاظ فرض کن اکونومیکال چیزی نیست که خیلی چیز شگفت انگیزی مثلا بخواد بیزینسی داشته باشه. پس من فکر میکنم که اکثر آدما اون اخلاق وجود داره. اگر که تو پیش یه تراپیست خوب بری، وقتی میدونه که اپروچ خودش نیست، خب ریفرال میده و همکارای دیگه هم ممکنه که به اون تراپیست ریفرال بده. آخه چیزی هست که مثلا یعنی هر کسی که بره درسشو بتونه بخونه و پاسم بکنه بعداً میتونه ادعا بکنه که من یه درمانگرم؟ یعنی چقدر این به کاراکتر و صفات شخصی یه نفر ربط داره؟ ببین متاسفانه خب توی ایران نظارت یه مقدار کم هستش. یعنی تو توی خیلی از کشورها وقتی که میخوای روانشناسی بخونی، خودت رو یه اسسمنت کامل میکنن که به هر حال یه مسائل خیلی عمیقی نداشته باشی که بخوای وارد این رشته بشی. ولی خب توی ایران این شکلی نیست. شما کنکور میدی و قبول میشی و وارد این رشته میشی. ولی در هر حال لازمه روانشناس شدن اینه که شما به نظر میاد دانشگاه خوب بری، حداقل 2 تا مدرک پشت سر هم حالا توی ایران که این شکلی باید داشته باشی. یعنی یا لیسانس و مستر یا مستر و دکترا که بتونی وقت به عنوان تراپیست کار کنی. و مهمترین چیز اینه که خودت باید تراپی شده باشی.
یعنی مثلا من که درمانگر تحلیلی هستم، اصلا لازمه دوره این که تو درمانگر تحلیلی بشی اینه که سالها باید خودت تحلیل شده باشی. حالا یک روانشناس اخلاقمند میره و این کارها رو انجام میده، ولی این که بگم که مثلا فرض کن حداقل در ایران رگولیشنی وجود داشته باشه که چک کنه ببینه آیا واقعا شما خودت تراپی شدی یا نه، همچین چیزی وجود نداره. همین که تو مدرک دانشگاهی رو داشته باشی بهت اجازه میدن که بری کار کنی، ولی تو خیلی از کشورها این خب این شکلی نیست. یعنی چک میشه آیا تو تراپی شدی، آیا اون تراپیست مثلا رجیستر هست به عنوان تراپیستی که بتونه تراپیستا باشه، و آیا اون تضمین میکنه که تو آماده هستی برای اینکه بخوای کلاینت ببینی یا نه. قطعاً همتون این روزا به شکلی درگیر استفاده از هوش مصنوعی هستین. از مدل‌های زبانی مثل چت جی پی تی و کلاد گرفته تا ابزارهای فوق‌العاده‌ای که برای خلق تصویر، ویدیو و موسیقی اومدن، مثل کلینگ و سونو و بقیه مدل‌ها. اما چالش بزرگ همه ما چیه؟ اگه بخواید اکانت پریمیوم هر کدوم از این سرویس‌ها رو جداگانه تهیه کنین، باید برای هر کدومش ماهی شیرین بین 20 تا 25 رو هزینه کنین که جمعش برای چند تا ابزار مختلف راحت میشه بالای $100 در ماه. حالا بماند که اصلا چالش‌های پرداخت ارزی و دور زدن تحریم‌ها و قطعی کلافه کننده وی پی ان چقدر وقت و تمرکز آدمو تو کارهای روزمره تلف میکنه. من اخیراً با یه پلتفرم ایرانی آشنا شدم به اسم هوشا.com. این تیپ پلتفرم‌های تجمیعی در دنیا کاملا مرسوم هستن و کارشون اینه که مستقیما به API رسمی خود این غولای فناوری وصل میشن و همه اونا رو یه جا جمع میکنن تا کاربر نخواد برای کارهای مختلف به 100 تا سایت سر بزنه و اکانت‌های متعدد بسازه. اما ارزش افزوده و مزیت اصلی هوشا برای بچهای داخل ایران چیه؟ اولا نیاز به وی پی ان نداره، سرعت دسترسی بهش بالاست و پرداختش هم کاملا ریالی و ساده است. دوما و به نظر من جذاب‌ترین و منصفانه‌ترین بخش ماجرا اینه که هیچ اشتراک مانع اجباری در کار نیست. سیستم هوشا بر پایه کردیته، یعنی شما حساب خودتون رو شارژ می‌کنین، دقیقاً به اندازه مصرفی واقعی اعتبار مصرف میشه و این اعتبار هم هیچ وقت منقضی نمیشه. یعنی پولی که پرداخت کردید مثل اشتراک‌های معمولی آخر ماه نمیسوزه و بین بره. یه ویژگی خوب دیگه‌ش هم وجود دستیارهای تخصصی آماده است. مثلا برای حوزه‌هایی مثل برنامه‌نویسی یا تحلیل بازارهای مالی از قبل بهینه‌سازی شده تا بدون نیاز به درگیری با پرامپت نویسی‌های پیچیده بهترین خروجی رو بگیرید. پیشنهاد می‌کنم خودتون یه سر به سایتش بزنین، رابط کاربرش رو ببینین و مدل‌ها رو تست کنین. دمتون گرم، مشتی هستین. خیلی به نظر من موضوع حساسیه. مثلا من میتونم درک کنم یکی جراح قلب شده، ولی انقدر وریبل توی یک آدم زیاده و انقدر اصلا نمیتونم از یه نفر انتظار داشته باشم بتونه هر کسی رو بتونه دیپ کند و کاف کنه تا برسه به اون تفکرات خیلی داخلیش. و راستش هم بخوای خانم دکتر، مثلا من یه جاهایی یه سری چیزها رو احساس میکنم یه خیلی تمپلیتی شده. میدونی مثلا این داستان این که تعقیب توقی میخوره ریشه در کودکی داره، میدونی، یعنی مثلا من اینجوری که دیگه بابا ولم کنین دیگه بسه، میدونی. و احساسم میکنم حتی سولوشن هایی که براش وجودم داره، مثلا من اتفاقا خیلی از اون سولوشن ها برای من کار نکرد، میدونی. یعنی من اتفاقا احساس میکنم وقتی به یه نفری میگن که ریشه در کودکی دارد، عموما دیدم که خیلی از آدما اتفاقی که براشون میفته اینه که یه احساس دلگرمی اول از همه بهشون دست میده در وهله اول، این که خب اوکی بس من ریشه‌شو پیدا کردم، خیلی من در این قضیه مقصر نیستم و یه پذیرشی به تو میده از این که من اینطوریم. ولی به نظر من برای شخص من و من یه مقداری به این نتیجه رسیدم که من یه مقداری سخت‌تر با اون تمپلیتی که روی عام اپلای میشه میتونم حس همدردی پیدا بکنم. یعنی تو خیلی از موضوعات من همیشه مثلا اونیم که همه میخوان از راست برم، من میگم بذار چپ هم امتحان کنی، این اصلا کرمم میگیره. یعنی مثلا به من یه کاریو بگی نکن، من اصلا کرمم میگیره اون کارا رو برام بکنم. بنابراین وقتی مثلا این داستانی که میگن ریشه در کودکی داره، یه اتفاقی که مثلا برای من میفته اینطوریه که من اتفاقا اگه بپذیرمش و باهاش اخت پیدا بکنم، دیرتر و سختتر میتونم حلش بکنم، به خاطر اینکه یه احساس خوبی بهم داده که اوکی مقصرش من نیستم لزوما و این ریشه در کودکی من داره و این حس پذیرفتنه نتیجه عکس میده برای من. نمیگم پذیرفتنه که خب قدم اولیه برای اینکه بخوای بفهمی که بعدش چی کار باید بکنی، پیدا کردن مشکله، ولی فهمیدنش احساس میکنم به دور و بریام که تراپی کردم و چپ و راست
اونا هم تعقیب توقی میخوره میان به من ریشه در کودکیت داره. یعنی اونا میخوان به من تراپی کنن این کارو میکنن و من نمیتونم درک کنم که چون تکنیک داره دیگه، مثلا میگن آقا بر اساس مثلا نظریه کی یا تئوری چی مثلا این روششه، ولی من نمیدونم که آیا میشه اینو به همه بس داد. یعنی آیا بر خلاف مثلا اون جراح قلب بودن آیا اینو میشه مثلا بگی خب این آقای این مشکل رو گفت، کتاب صفحه 37 گفته که این کارو باید بکنیم. ببین آخه اصلا همچین چیزی نیستش که فرض کن ما بگیم خب الان مشکل شما اینه و بعدن شما برو این کار بکن این مشکل حل بشه. خب یعنی انگار برای هر نفر درمانگر با تو میشینه و لایه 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 انگار به کور به اصل وجود تو قراره که با درمانگرت نزدیک بشین و اولا این شناخته خودش تراپیوتیکه. یعنی یه بخش مهمی از درمان اینه که من بفهمم کی هستم و چرا اینجوری هستم. خب وقتی که من میفهمم که من اینجوریم چون از یه چیزایی از درون خودم میاد، اون آگاهی کمک میکنه من یه شکل دیگه عمل کنم. مثلا وقتی من میفهمم که نمیتونم فرض کن پارتنرم رو انتخاب کنم به خاطر ناامنی‌های وجودی خودم که این یه اضطرابی در من داره به وجود میاره و بنابراین کوچکترین نقصی که میبینم دوباره انگار یه تلنگریه که میترسم نکنه این آدمم بیاد به من آسیب بزنه و این باعث شده که من از همه دوری بکنم. خب وقتی من به این آگاه میشم دیگه هی دنبال این نیستم که نه این آدم من نیست نه این آدم من نیست. میدونی متوجه میشم که منم که یه اضطرابی دارم که باعث شده که من دوری کنم. خب یعنی میخوام بگم که اپروچت رو نسبت به زندگی تغییر میده. حالا به این کوره که نزدیک شدیم که چه چیزی در وجود من شناختیمش، حالا یه سری پروسس ها در تراپی که حالا بنا به رویکردهای مختلف متفاوته اتفاق میفته که تا حدی تو میتونی این رو حل و فصل کنی، یعنی پرونده اون گذشته رو ببندی. و این که میگن ریشه در کودکیت داره، من میخوام ساده برات بگم یعنی چی، چون به قول شما آره آدم مثلا میگه چقدر این فراستریتینگه، چقدر رو مخه همه چی، حالا برمیگرده و اونجا اصلا یعنی چی. یه جور خیلی ساده میتونیم توضیحش بدیم. ببین وقتی که ما به این دنیا بیایم اصلا نورولوژیک بهش نگاه کنیم، به لحاظ عصب شناختی مغز ما انگار یه لوح سفیده. خب مثل میگن سلول های بنیادین. سلول بنیادین چیه؟ یه سلول خامه که هنوز تبدیل به سلول پوست یا سلول مو یا چشم یا مثلا سلول قلب نشده. یعنی این سلول میتونه تبدیل به هر نوع سلول اسپسیفاید دیگه ای بشه. خب مغز ما هم یه همچین حالتی داره، خامه. اوکی؟ حالا بر اساس فضایی که من توی کودکیم تجربه میکنم، تجربیاتی که توی کودکیم دارم، انگار که این مغزه یه سیمپیچی های خاصی درش شروع میکنه شکل گرفتن. یعنی اتصالات نورونی بین دست نورون های ما شروع میکنه شکل گرفتن و این مغز بعدن دیگه به واسطه این اتصالات فانکشن میکنه. انگار شما یه موبایل خام خریدی، دیفالت ستینگش. حالا توی کودکی اتفاقاتی که میفته، این ستینگ های این رو مثلا میگه زنگش این شکلیه، نمیدونم برایتنسش اینجوریه این شکلی کار میکنه. این ستینگ دیگه ست شده و تو دیگه این شکلی کار میکنی، این شکلی فانکشن میکنی. متوجهی؟ پس اگر من فرض کن در محیطی بودم که بی ثبات بوده، خب مثلا یه مادری داشتم که هر لحظه ممکن بوده که خیلی هم مهربون بوده ها، ولی زود جوش بوده، هر لحظه یهو از کوره در میرفته، داد و بیداد سر من میکرده و بچه هیچ وقت نمیدونسته که این کی قراره از کوره در بره، کی قراره زیر پام خالی بشه. و بنابراین چون این بارها و بارها و بارها برای من اتفاق افتاده، من به لحاظ عصب شناختی یه مغزی دارم که حساسیتش بالاست. کاملا متوجه حرفت هستم و در دور و بریام و در خانواده خودم دیدم، ولی نمیدونم شاید به خاطر ماهیت شخصیت منه که وقتی چون مثلا کلا هم میگن در رابطه با کسایی که مثلا یه کاری رو شروع میکنن، آنترپرنورن، در یه چیزی برای اثبات میخوان و در تلاشن که یه چیزی رو
نشون بدن، یه چیزی رو ثابت کنن و یه من میتونمی در داخل خودشون احتیاج داره که داشته باشن. و من اینا رو خیلی زیاد میخونم. یا همین که اگر مادرت یا پدرت مشکلاتی رو داشتن چه نتایجی میتونه در بزرگسالی تو و در حال حاضر داشته باشه. من ولی این اتفاقا رو میبینم و میخونم و راجبش هم میشنوم و متوجهش هم میشم. یعنی مثلا من خودم الان اگه بخوام به سهیل فعلیم نگاه بکنم، من شاید مشاهدهگر خیلی خوبی بودم از رفتارهای مادرم، از رفتارهای پدرم، از رفتارهای پسر عمه‌ام، چون واقعا ژنرها دارم میبینم تو قضیه، اینجوری که این ژن زد بالا دوباره. ولی با علم خودم و با توجه به شاید کانفیدنسی که برای خودم پیدا کردم، شاید این کانفیدنس برای خیلی وجود نداشته باشه، ولی با کانفیدنسی که پیدا کردم چون خودمو جاج نمی‌کنم، اینطوری هم که اوکی من حالا منهای این خاصیت بدی که در یک فامیلی دیدم، من منهای اون حرکت اشتباهی که پدر من میکرد، مثلا من منهای، چون میتونم بفهمم که خیلی از اینا رو اوه تو منم هست. یعنی مثلا یه اتفاقی که توی من این کارو دارم کنم، تراپی میکنم. یعنی مثلا من یه اتفاقی که خیلی برای من در بچگی میافتاد و من دارم الان سعی میکنم روش بیشتر کار بکنم، این بود که مثلا من با بابام اگه مثلا برمیگشتیم مثلا خونه و یه کلید نداشتیم، بابای من کلید نداشتیم مثلا چفتیم اگه تو مثلا یه کار یه کلید بعد میوردی دیگه همین هم نیوردی و اینا. و من هم این صبوری رو ندارم الان. یعنی مثلا منم سر کار خیلی زود داغ میکنم، تا یکی اشتباهی میکنه خیلی زود پرخاشگری میکنم، خیلی زود داد و بیداد میکنم، صبر و حوصله ندارم. ورزش میریم یکی توی یه ورزش توی والیبال یه سوتی میده، اینجوری هم که داداش چفتیم اگه آخه تو میدونی این هم وقت داشتی. بنابراین این ابزرویشن رو چون داشتم و دیدمم تا یه حدی هم خب اینجوری که اوکی چقدر مگه میخواد تقصیر تو باشه، یکم ژنی احتمالاً دیگه وقتی بابات داشت تو هم مثلا داری، ولی خب اینجوری هم که خب دیگه وقتی اینو فهمیدم روش کار میکنم دیگه. حالا من سوالم اینه که چقدر حالا مگه تراپیست میخواد به من کمک کنه که من اینو حلش، میگه من دارم با خودم اینو حلش میکنم دیگه. و این دارم نمیکنم من میتونم، و من الان دنبال اینم که تراپی کنم. یعنی واقعا احساس میکنم که الکی به زور دارم تراپی نمیکنم، ولی که خودم متقاعد کردم که من خودم میتونم تنها این کارو بکنم. ببین آخر در رابطه با این نیستش که فرض کن من یه مسئله رو در خودم پیدا میکنم، فرض کن این که من صبور نیستم، بعد دیگه از این به بعد سعی میکنم که صبور باشم. اتفاقا ما میگیم what you resist persist. یعنی چی؟ اون چیزی رو که میخوای در برابرش مقاومت کنی اتفاقا میاد کنترل زندگی تو رو تو دستش میگیره. یعنی هر چی میخوای صبور باشی و دیگه این کار رو نکنی، خیلی جاها میبینی یه تایم ممکنه خودتو نگه داری ولی بعد چند برابر اون از کوره در رفتنی یه جای دیگه ای میزنه بیرون. خب پس ما اگر که علمش رو نداشته باشیم چه شکلی قراره که این رو تغییرش بدیم؟ تراپیست به شما کمک میکنه که اون چیزی رو که حالا نیاز به تغییر داره، بنا به حالا متدی که داره باهاش کار میکنه، روی کردی که داره، چه شکلی این رو یک بهش شناخت پیدا کنی، دو بتونی تغییرش بدی. این نیستش که ما مادامی که بفهمیم که مثلا من این مسئله رو دارم بتونم با کنترل کردن خودم مثلا تغییرش بدم. یه جاهای دیسیپلین کمک میکنه ولی خیلی جاها هم دیسیپلین کافی نیست و میگم اتفاقا شدت میده به مسئله. جلسه یک تراپی چطوری شروع میشه؟ جلسه یک تراپی خب میشه با این شروع شه که ما میپرسیم که خب چرا اومدی تراپی؟ اصلا برای آره. خب بگو برای چی امروز اینجا هستی؟ همینو میگم وقتی دلیل ندارم براش، برای چی باید برم تراپی؟ الان من باید بهش فکر کنم به جواب بدم، واسه همین تا الان بهش نرفتم. ولی میتونم در رابطه با رابطه حتی حرف بزنم. یعنی مثلا چالنجایی من توی رابطه داشتن، توی با آدما بودن، و حتی در نقطه‌ای که الان هستم در سن 38 سالگی انتظار میره که خیلی چیزا رو تا الان حل کرده باشی. حتی شاید من از بیرون به عنوان یه آدمی که یه سری کارا رو کرده بگن دیگه تو دیگه این حرفو نزن، ولی من اتفاقا خودم گمترین پیدا میکنم. یعنی احساس میکنم الان نه محل زندگیمو تصمیم گرفتم کجاست، نه رابطه‌مو تصمیم گرفتم کجاست، نه
خانواده نزدیکم کنارمه و باید تکلیف اونو معلوم بکنم، نه کارمو الان کار مشخصی دارم انجام میدم. و اتفاقا خانم دکتر بعد از این داستانی که اتفاق افتاد و این جنگ و اتفاقات دیماه و این اتفاقای اخیر افتاد، من از 3 جهت ریست شدم. چون داشتم تصمیمم گرفته بودم جابجاشم برم دبی، از کارم اومدم بیرون. پس در وهله اول من پروفشنالی کارم رو از دست دادم، چون ازش اومدم بیرون که موو کنم برم به سمت دبی. و تو دنیای ما این کار خیلی آیدنتیتی به من میده. یعنی من خیلی عملا ما تقریبا خودمون رو با کاره خیلی تعریف میکنیم. این قضیه حتی باعث شد که من آیدنتیتی خودم رو از دست بدم. یعنی من الان کی هستم؟ نه تنها کارم رو از دست دادم، آیدنتیتی رو از دست دادم. و نبود مادرم که چون پدر منم فوت کرده و خواهرم استرالیا زندگی میکنه و مامانم ایرانه و من اینجا و ما 3 نفریم که هر کدوممون یه نقطه افتادیم و من این احساس وظیفه رو میکنم که من به عنوان پسر ارشد خانواده باید حتی یه جوری به هر حال تا ابد که نمیشه این وضعیت این باشه که من مامانم ایران تنها باشه من خودم اینجا باشم. برای باید یه روز این قضیه رو من حلش بکنم و این چون من احساس زندگی کردن الان ندارم. من از زمان 18 سالگی که ببخشید بچه‌ها من تو پادکست دارم با زیاد حرف میزنم ولی جلسه تراپی منه. من از زمان 18 سالگی که از ایران زدم بیرون تا به الان احساس میکنم از اون روند نرمال زندگی خارج شدم. احساس کردم که یه دوره دانشجویی تموم میشه و تو بعد برمیگردی سر زندگی دیگه و این الان 20 ساله که تموم نشده و الان من 20 ساله که توی این بازه هستم. انگار عسلویم، انگار منتظرم این کار تموم بشه تا زندگیم شروع بشه، انگار منتظر اون رسیدنم. فکر میکردی انرژی رو داری همینجا آخه یواش یواش که میبینی دنیا به همین لحظه های کوتاشه بعضی موقع اینطوری که راهی که رفتی انتخاب کردی درست بود. اینو البته خیلی از شوخی کوشن نمیکنم، اینو میدونم درسته. اینی که ارزششو برای تو داشت. سیستم ارزش گذاری تو سنهای مختلف داره عوض میشه. چیزهایی که یه موقعی برات ارزش بود شاید دیگه الان ارزش نیست، ولی تو مسیرش افتادی. ولی در واقع خیلی خلاصه بخوام بگم نتیجه گیری که خودم کردم اینه که آدم تواناییم، میتونم هر کاری رو اگه بخوام با پشت کارم بذارم پشتش. فقط این ایم، این ارو، این فلش اینو به کدوم سمت بگیری. یعنی من توی راه کج گاز دادم احساس میکنم، یا تو مسیری که به بنبست میخورد با سرعت بالا گاز دادم، از همم سبقت گرفتم، خیلی هم زودتر از همم رسیدم، زودترم. ولی خب نکتهش هم همینه. ولی خب زندگی هم آخه همینه دیگه. گاز میدی، میبینی بنبست دور میزنی، سری برمیگردی مسیر دور رو میری دیگه. ولی دیگه احساس میکنم که خیلی دارم تون همه مسیرها رو میرم. احساس میکنم دیگه از یه زمانی به بعد دیگه از اون هیاهوی اینی که تو میتونی خیلی راحت هر چیزو اکسپلور کنی بدون اینکه بخواد برات هیچ پیامدی داشته باشه، دیگه اینطوری نیست. دیگه الان پیامد داره دیگه برات. اون سرعت رو من هم میبینم سهیل. یعنی شما توی صحبت کردنت، حتی توی همین میتینگ امروز سری، یعنی تا من اومدم سری ستاپ کردی، سری همه چیزو گفتی و شروع کردی و یه سرعت خیلی زیادی هست که حالا این سرعت حتما توی روال زندگی و کار و اینها و همه اینا هم هستش که خود این سرعت معنی داره. رایت؟ اول اینو بگم قبل از اینکه خیلی بخوایم واردش بشیم که ما خیلی نمیتونیم این رو به عنوان جلسه تراپی ببینیم چون خیلی اخلاقی نیست. من خیلی چیزا رو نمیتونم ازت بپرسم اینجا چون پابلیکه و خیلی چیزا رو هم که اگر ازت میپرسم اگر راحت نیستی بهش جواب نده. رایت؟ خب ما چون از اینجا شروع کردی که راجب رابطه میخواستی بگی، بعد رفت سراغ این که انگار خیلی کارا توی زندگی کردی ولی حس میکنی زندگی نکردی. گفتی از 18 سالگی که از ایران اومدم چه اتفاقی افتاد؟ چیه که is missing؟ چیه که در واقع نیستش؟ حس لذت نمی‌کنی؟ حس می‌کنی زندگی نکردی؟ حس می‌کنی زندگیت معنا نداره؟ راهو اشتباه رفتی؟ اینا چیزای جداست. مثالی که تو ذهنم میاد، من احساس می‌کنم زندگی آجر رو آجر گذاشتن تا یه چیزی بیلداپ میشه. من آجرها رو کنار هم گذاشتم، یعنی چیزی ساخته نشده بره بالا ولی کارهای خیلی زیادی انجام شده. لزوما ازش پشیمون نیستم، لزوما ازش ناراحت هم نیستم، ولی
احساس این که هر کاری رو میخوای بکنی از صفر خیلی داری شروع میکنی هم دارم. البته این فیدبک رو راجع به خودم زیاد داشتم که سوال تو دیگه خیلی خودتو نقد میکنی. یعنی مثلا من شاید پادکست های خودم اگه نگاه بکنم، مثلا خیلی ها تو کامنت ها مثلا برای من این سری چیزا میگن، من اینجوری که داداش من خودم نفر شماره 1 هم که دارم اینو نقد میکنم. یعنی خودم اینطوریم که این چه سوالی پرسیدی، این چه طرز حرف زدنه، این چه قیافه‌ایه، موهاتو درست کن، حداقل بشین جلو دوربین. یعنی همه اینا رو میتونم به خودم گیر بدم و خیلی خیلی موارد دیگه. یعنی خودمو خیلی نقد میکنم. یعنی حتی بعضیا بهم میگن حتی همین جمله که سلطو هی میگه هر کاری داری از صفر شروع میکنی، کجا داری از صفر شروع میکنی؟ این همه مثلا تجربه پشتت، این همه نتورک داری، این همه کانکشناتو داری، ولی احساس میکنم اینا فقط قراره جنبه حس خوب بهم بده بدون اینکه خیلی عملگرایانه و پرکتیکال باشه. خب الان مسئله چیه به نظرت؟ یعنی فکر میکنی که به یه هدفی که میخواستی نرسیدی، یا چون خیلی با روی چیزای مختلف متمرکز بودی در واقع اون نتیجه رو نگرفتی؟ احساس میکنم تعداد علاقه زیادم به موضوعات مختلف یواش یواش دیگه داره به ضررم تمام میشه، چون اجازه نمیده من روی کار فوکس بکنم اون وقت. ولی خب جواب اینو میدونم، سولوشنش هم میدونم، میخوام بدونم جوابش چیه، سولوشنش خب چیه. باید فوکس بکنی، باید ساکریفایس بکنی، یه سری کارهای دیگه رو نکنی. یعنی این کلا اینا آموزه‌هایی که مثلا من تو بیزنس هم داشتم. میدونی یعنی تو شما یه محصول یا یه پروداکت هم میخوای بزنی، نمیتونی 10 تا فیچر براش بذاری، 10 تا 50% میذاری و بعد مثلا رو 2-3 تاش کار بکنی. یا مثلا باید بعضی از فیچرها رو کاملا بریزی دور، اونی که روش بیشتر احساس میکنی اسکیل داری و بیشترین جوابو داره میده روش مثلا وقت بذاری. خیلی چیز مهمی رو اینجا گفتی. الان میخوام به این بپردازیم که تراپی چه کمکی میکنه. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگو این نیازه. اگر شما یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. ببین این که گفتی من خودم به خودم کمک میکنم و الان سولوشنت برای خودت چی بود؟ من باید این کار رو انجام بدم. خب نه فقط شما سهیل، بلکه اکثر آدمای باهوش مثل شما میدونه باید چی کار کنه، اوکی، ولی نمیتونه که انجامش بده. مثلا من ممکنه بگم که من همیشه میرم جذب آدمهایی توی رابطه میشم که به من بی‌محلی میکنن. من میرم جذب آدمهایی توی رابطه میشم که مثلا نارسیسیستن. خب و مثلا آدمایی که بیشتر نیازهای خودشون رو میبینن و اتفاقا کسی که خیلی به من توجه کنه انگار که به دلم نمیشینه. ممکنه یه آدمی این رو راجع به خودش بدونه، اوکی، و میگه من میخوام اینو حلش هم بکنم، ولی دوباره میره همین کار رو انجام میده. به خاطر همین ما بهترین مشاوره هستیم برای آدمای دیگه، بهترین سولوشن ها رو میتونیم بدیم. ولی مسئله اینه که بله سولوشن مشخصه که چیه، اما آیا ما میتونیم انجامش بدیم یا نه؟ و اغلب نمیتونیم. خب حالا تراپی چه کمکی میکنه؟ تراپی به جای اینکه بیاد به تو بگی که ببین باید بری این کار رو انجام بدی که خب خیلی ساده است، میاد میگه که تو چرا داری طور دیگه ای رفتار میکنی؟ تو چرا داری مثلا 10 تا چیزو هندل میکنی؟ تو چرا باید اول بفهمی چرا انقدر پرسرعتی؟ چرا باید 10 تا چیزو هندل کنی؟ چرا زندگی رو این شکلی پیش بردی؟ تا وقتی که اینی که هستی رو پیدا نکنی و درکش نکنی نمیتونی شیفت بکنی. متوجهی؟ یعنی من اول باید ماهیت این خود حال حاضرم رو بفهمم، چون این یه دلیلی داره. این سرعته داره یه کاری با من میکنه
که روان من بهش احتیاج داره، یا اینی که من خیلی چیزا رو میخوام با هم هندل کنم نیاز روان منه. میدونی الان که داری اینا رو توضیح میدی، چون قبلا هم بهش فکر کردم، جوابشو یعنی سوالشو تونستم مطرح کنم. سوال اینه برای من: در این مدت زمانی من احساس میکنم، به قول خودت وقتی پابلیک حرف میزنی به هزار شکل جاج میشی ولی اشکال نداره، من احساس میکنم من دست تنها موندم در تمام کارهایی که خواستم بکنم. نه اینکه آدمش نبود، اصلا کاری به نظر دادن و جاج کردن و فیدبک دادن کسی دیگه من کار ندارم، ولی من احساس میکنم به هر حال زمانی که ما مهاجرت کردیم و اومدیم اینجا، حالا میتونی اسمشو پایه بذاری، اسمشو دوست بذاری، اسمشو همکار بذاری، اسمشو هر چی که میخوای بذاری، ولی مثلا من احساس میکنم که مثلا با شرکت هایی که درست کردم آخر اون کوفاندر مچ تو پیدا نکردی، مثلا در ورزش آخر اون همبازی با حال تو پیدا نکردی، تو کار یعنی احساس میکنم که مثلا من همچنان در جستجوی اون ترایب خودمم. واسه همینی که الان دارم فکر میکنم که شاید باید برم سان فرانسیسکو مثلا، شاید اصلا اینا رو قبلا حل کردن آدما با جمع شدن در هاب‌های این چنینی. فقط احساس میکنم که تو این مدتی که دانشگاه رفتم، کار کردم، هیچ سعی کردم محیط‌های مختلف امتحان کنم، جای مختلف امتحان کنم، هنوز اون، چون من اکستریمو دوست دارم، اون کاری که قراره اکستریملی رو انجام بدم هنوز پیدا نکردم و این داره اذیتم میکنه. دوست دارم یه جاب اکستریم داشته باشم، شاید مثلا یه کار اکستریم بکنم، یه ورزش اکستریم رو فالو بکنم. این 50% چون یکی از نقدایی که من وارده اینه که از این شاخه به اون شاخه میپری و همه کارا رو نصف نیمه ول میکنی. یعنی من در استارتاپ ها مثلا مشخصه که من شروعام همه موفق بوده ولی بعد ولش کردم. بنابراین با خودم که تنها میشم فکر میکنم که چرا این کارو میکنی؟ اینه که به خاطر اینکه اینجوریه که احساس نمیکنم این چیزی که من بخوام تا تاش برم. اصلا سوال اینه که چرا امتحانش کردی؟ اون موقع اولش بهش فکر نمیکردم، خیلی بشم انقدر بهش فکر کنم چرا شروعش بکنم یا تا پایانش بری. چند تا سوال. نقشت توی کودکی و حالا بزرگسالی هم همینطور توی خانوادت فکر می‌کنی چی بوده؟ نقشم اولین چیزی که به ذهنت میاد رو بگو. در بچگی یا در الانم تو شامل میشه؟ هر پشتیبان بودن. ولی این اخیراً بعد از فوت پدرم، قبلش همچین احساسی رو نداشتم. الانم نمیگم نیاز شدیدشو دارم یعنی هم مادر خیلی مستقلی دارم، هم خواهر خیلی مستقلی دارم. بیشتر شاید یه پریفرنس از اینکه بهترش کنم، نه اینکه یه چیزی داره فال اپارت میکنه برم جمعش بکنم، بیشتر از اینکه برم مشتی ترش کنم. فکر می‌کنی چرا نیازه که تو پشتیبان باشی یا بوده؟ علاقه‌شو دارم، یعنی نه که علاقه‌شو دارم ولی اینجوری بگم احساس میکنم یه سری خواص و خاصیتایی من دارم، این روی دوش من یه مسئولیتی گذاشته. یوتیلایز کردن این پتانسیاله رو دوش من مسئولیت گذاشته. الان این پادکسته برای من تبدیل به مسئولیت شده. یک پتانسیالی درش دیده میشه که من الان احساس میکنم باید دارم آموزشگاه بزنم مثلا چون حالا هم ایمپکتش رو مثلا پیدا کرده، هم مثلا یه کاری که معنا داره. ولی چیزی که اذیتم میکنه اینه که اون پتانسیل رو نتونی درست آزادش بکنی. من احساس میکنم لاکی بودم، شانس آوردم، یه سری اتفاقا برام افتاده، احساس میکنم کفر نعمته اگه مثلا ازش نتونم درست استفاده کنم. گیلت هم راجبش ندارم، اگه نکردم بگم گیلتی، اما فقط احساس میکنم بکن دیگه، حالا که میتونی بکن دیگه، چرا که نه. اگر از پس چیزی بر نیای یا کم بیاری چه حسی بهت میده؟ چه تجربه‌ای ازش داشتی؟ ببین خیلی دیگه اذیت نمیشم کلاً، ولی خب دنبال اینم که بهترش. ببین مثل دنیا برای من این بازی میمونه، مثلا بازی سوپر ماریو میمونه. تو دفعه اول که دسته بدن دستت بگم بشین بازی کن، مسلماً یکم میری جلو، تپ میافتی زمین میخوری میمیری. بعد خب یکم فیدبک گرفتی، یاد گرفتی، دوباره یکم دیگه میری جلوتر، اون موقع مثلا انقدر بعد میپریدی، الان که ما جلوتر بپری که ما عقب‌تر ببری. یعنی من دنیا رو یه حالت خیلی بازی میبینم، مثلا لایف هم خیلی بازی میبینم، خیلی هم دنیا رو هم جدی هم نگرفتم واسه بخوای. یعنی وقتی به یونیورس و کائنات و دنیا نگاه که میکنم اینطوریه که واقعا وی آر داست. میدونی ما کلا یه بلینکیم توی تایم زمان زندگی. اتفاقا اینقدر جدیش نگرفتم، یعنی
با نگاه خیلی شوخی محور که واقعا هم مثل جوک زندگی، خب حالا این تایم هم استفاده هم بکنیم دیگه، حالا میدونی همش هم دیگه شاد نزنیم دیگه، با حالم هست دیگه. متوجه. چقدر فکر می‌کنی کنترلگر هستی؟ خیلی بودم ولی توی کار یاد گرفتم دیگه نه. اکسپکتیشن و انتظار از آوتکام داشتم و خواهرم چه بسا بیشتر. یعنی مثلا باز من که خیلی بیخیالم، مثلا خواهرم این که مثلا یکی میاد خونه‌مون مثلا این لایتینگ اینطوری باشه، این شیرینی اونجاشو بده یکم توتر، مثلا یا ول کن جان مادرت، مثلا اینقدر سعی نکن همه چیو دیگه. تو گفتم تو که نمیتونی مثلا از زاویه دیدمون نگاه بکنی، من اونقدر نیستم ولی تو کار خیلی بودم. ولی اینا رو دیگه از سر تجربه دارم یاد میگیرم که دیگه باید شل کنی بره، میدونی. یعنی این چیزای اینا رو چیزایی بود که قبلا میشنیدم و احساس می‌کنم اینا رو باید تجربه کرد. فقط کنترلگر نیستم ولی میره تو مخم زیاد. به خودت سخت میگیری؟ خیلی زیاد و خیلی هم میگم اذیت نمیشم چون بعضی خود یعنی جوابش این نیست پس سخت نگیر. دقیقاً. و اوورثینکینگ هم احتمالاً زیاد میکنی ولی اونم الان یاد گرفتم که دیگه جایی که میفهم مغزم داره دیگه اضافه کاری میکنه جلوشو بگیرم. یه کوچولو من میتونم بهت بگم حالا، ولی باز باید این رو بدونی هر وقت که میری پیش تراپیست درست اگر که باشه بهت میگه که ببین این تداعی های منه از حرفایی که تو زدی، یعنی این چیزیه که به ذهن من میاد ولی الزاماً میتونه درست نباشه. انگار تو یه چیزی رو میندازی این وسط، منم حالا بر اساس اون چیزی که تو اینجا انداختی یه معانی میبینم، یه تداعی هایی میکنم، یه چیزایی به ذهنم میاد و منم میذارم این وسط و تو یه بخشایی از این رو برمیداری و دوباره ریفلکت میکنی و این رفت و برگشت میاد تا ما انگار لایه داریم این پیاز رو با هم باز میکنیم. پس این نیستش که تو میگی و تراپیست میگه شما اینی و دقیقاً هم همونی، right؟ پس انگار ما دوتا جستجوگریم، دوتا مثل دانشمندی که داریم دنیای درون تو رو جستجو میکنیم. پس با این نگاه بریم جلو، right؟ این مورد اول. مورد دوم، ببین خیلی چیزایی که ما توی جلسه تراپی میگیم به شکل سمبولیک، یعنی نه اینی که چون تو یه خاطر یه چیزی از پدرت گفتی که مثلا اگر که ما یه کلید رو جا میذاشتیم یهو ممکن بود که از کوره در بره. خب حالا من میخوام یه بخشی از صحبتامون رو ربط بدم به این چیزی که اینجا گفتی، خب ولی این به این معنا نیست که این رفتار بابا باعث همه اینها شده. به عنوان داستانی که تو امروز آوردی و گفتی راجع به بابا، انگار یه چیز عمیقی رو سیمبالیکلی نمادین بیان کردی راجع به کودکی خودت. خب که بابا اگر یک جای خالی، یک کلیدی که باید می بود، کلید، ببین کلید خودش حلاله، انگار در رو باز میکنه دیگه، سولوشنه. خب باز میگم همش دوش نماده. اگه یک کلیدی نبود چی میشد؟ یهو صبور نبود، از کوره در میرفت. یعنی اون نقصه، اون سولوشن نداشتنه، اون امتینس رو فضایی براش ایجاد نمیکرد که اوکی باشه با این مورد. مثلا میگه حالا اوکی دیگه، مثلا صبر میکنیم حل میشه. حالا در واقع برای شما نقص، هر نوع نقص، کمبود، لاس، خب هر نوع چیزی که اون شکلی که باید پیش نمیره برات انگار غیر قابل کانتین کردن، یعنی نمیتونی تحمل کنی، right؟ یکی از چیزهایی که در ما در کودکی باید رشد پیدا کنه کپاسیتی ما، ظرفیت ما برای فراستریشنه. حالا فراستریشن یعنی چی؟ یعنی اگر چیزها اونجوری که ما میخوایم پیش نره، من باید ظرفیت این رو داشته باشم که این از دست دادن ها رو بتونم تاب بیارم. خب حالا وقتی من توی فضایی بودم، چون اول والدینن که تاب میارن برای ما، فرض کن یه بچه‌ای یه چیزی میخواد، مثلا یه شکلاتی میخواد یا یه اسباب بازی میخواد یا یه اتفاقی مثلا افتاده زمین پاش درد گرفته و شروع میکنه جیغ و داد و گریه کردن و مامان میاد اون ظرفی میشه
برای تاب‌آوری میاد بچه رو توی بغلش نگه میداره و آرومش میکنه. خب یعنی اول اون ظرف مامان و باباست، من تو رو نگه میدارم تا تو این احساسات درت فروکش پیدا کنه. ولی اگر این فضا به شکلی برای من نبوده، right؟ مثلا همین من یک الگویی داشتم که خودش این ظرفش کوچیک بوده، ظرفش برای تاب‌آوری 1 کیلو جا میمونده، یه نقصانی پیش میومده و این از کوره در میرفته. چه اتفاقی برای من میفته؟ ظرف منم برای تاب‌آوری کوچیکه، right؟ و حالا چون من نمیتونم نقص رو تحمل کنم، یه سری کارا رو به شکل کامپولسیو، یعنی به شکل اجبار انجام میدم که نقصی در زندگی من پیش نیاد. میخوام پر کنم که جای خالی نمونه که من بخوام تاب بیارم. میخوام همه چیز عالی باشه که کمبودی نباشه. برای همین خیلی کار رو انجام میدم. اصلا کانسپت فومو از همینجا میاد، right؟ من پدر خودم رو در میارم که همه چیز رو بتونم هندل کنم و این باره روی دوش منه. یعنی حتی توی نشستن و پاسچرت من میتونم اینو ببینم. یعنی آدم هایی که این ویژگی، این تریت شخصیتی رو دارن، کلن انگار در حتی حالت نشستنشون این بار روی شونه ها رو انگار میبینی. از این مال میکروفون نیست اومدن خیلی هم زیاده right؟ So چه اتفاقی میفته؟ دونه دونه میخوایم بپردازیم به علامتایی که از این، یعنی ریشش اینه، حالا میخوایم علامتاش رو ببینیم. گفتیم 1، چون نمیخوام هیچ کمبودی باشه خیلی کارهای زیادی رو هندل میکنم که این رو راجبش گفتیم. 2، سخت گرفتن به خودت، نقد کردن خودت. انگار کاستیای خودم هم نمیتونم تاب بیارم، من باید آری از هر کاستی باشم، right؟ 3، همین پرسرعت بودن. ببین حتی در رابطه با زمان، حتی در رابطه با صحبت کردن، انقدر تونتونه که انگار فضای خالی نمونه. خیلی میتونی جا بدی و اتفاقا آدمایی مثل شما میتونن بسیار آدمای موفقی هم باشن، right؟ چون اینتنس، اکستریم، همه چیزو جا میده، تون کار میکنه، میره جلو، زمانش از صبحش همینطوری پره، right؟ ولی خب این فشاره، اون کسی که اون زیر ستون شده که همه چی رو هندل کنه و پشتیبان باشه، فشاره رو خودمه. یعنی در بیرون تو یه آدم موفق ساکسسفول میبینی، ولی در درونه که فشار زیادی داره تحمل میشه، که البته هم خیلی وقتا ساپرس میشه، یعنی سرکوب میشه. من خیلی حسش نمیکنم. برای همینم شاید رفتن به تراپی خیلی برای جالب نه، یعنی یه مقاومت وجود داره. مقاومت نمیکنم خانم دکتر، ولی از این طرف دیگه اینطوریم که اینا که خب طبیعیه، که اینا خیلی مثلا یعنی کاملا برام قابل درکه. یعنی خودم نگاه میکنم میگم خب قابل درکه این اتفاق میفته. خب حالا باید بیشتر مثلا به این قسمتش توجه کنی، بیشتر باید کمتر بره تو مخت. فقط نمیدونم بهش میگن curse of knowledge، چون حالا من خودم با خودم اینطوریم، بعضی موقع احساس میکنم نکنه خب برای همه اینطوری نیست، واسه همینه که شاید برای تو اینجوری نیست، احساس میکنی احتیاج، نمیگه احتیاج ندارم، کلمه احتیاج نداشتن غلطه، ولی منظورم اینطوریه که از زاویه این که برم یک مشکلی رو پیدا کنم، آیدنتیفایش کنم، حلش بکنم نیست. من اینجوری که خب طبیعیه دیگه، مثلا سرت خورده به دیوار، خب داره خون میاد دیگه، خب باید بری پانسمان کنی. میدونی این که حالا مثلا بخوام برم بررسی کنم که چی شد که سرت خورد به دیوار، تو در بچگی مشکلی داشتی، که اینجوری من دوست ندارم بهش نگاه کنم. هر اتفاقی که میفته به نظرم خب طبیعتا اتفاق افتاده و باید با روبرو شو و باید حلش کرد، بدونی که حالا بخوای، یعنی قبول دارم تا یه حدی باید رفت نگاه کرد که ببینیم سورس قضیه و دلیل وجودش از کجاست، ولی خیلی مواقع هم دیگه مثلا من با خواهرم که مثلا داشتیم مثلا راجع به همچین موضوعی مشابهی صحبت می‌کردیم، مثلا من یه جای دیگه به خواهرم بودم دیگه، آقا بکن از اینکه حالا سورسش چیه دیگه، حالا هر چی بود الان، ولی سولوشن مشخصه حداقل.
میدونی؟ یعنی مثلا دیگه حداقل باید بریم مثلا این کارا رو باید بکنیم. به نظرم حتی به گذشته نگاه کردنش خیلی دیگه فایده نداره، مگر اینکه مثلا یه جایی رو داری درمان میکنی و نیاز داری به سورسش رو بدونی. ولی خیلی از این مشکلات یا اتفاقاتی که افتاده، مثلا یکم اول اصلا مشکل دارم که اسمشو بذارم مشکل که بخواد حالا دنبال راه حل باشی، برای من طبیعیه. exactly. ببین خود همین مشکل، خب ما گفتیم چی؟ انگار سهیل از کمبود، نقص، لاس، همه این چیزهایی که انگار کاستی هایی هست توی زندگی یا در خودم میخواد اسکیپ کنه، میخواد فرار کنه. right؟ هممون اینو داریم، درجهش مهمه. خب درجه زیادی بالاست. خب حالا همین که من فکر کنم که اوکی یه مشکلی هست، انگار یه کمبودی رو میخوام ببینم. سهیل اصلا نمیخواد کمبود رو ببینه، میگه ببین درجهشو باید بریم پایین. اصلا سوال من شد درجهش اصلا باید بریم پایین که چی بشه؟ مگه من الان مثلا حالا درجهش بالاست گیری دارم؟ ببین با سرعت جلو میری که به دست بیاری، right؟ یعنی همش مثلا این اکامپلیشمنت بعدی حالا برم اینجا، حالا این کار کنم، حالا و انقدر با سرعت جلو میری که خیلی وقتا اون چیزایی که هست رو اولا نمیتونی ازش بهره‌ای که باید رو ببری، right؟ دوم این که چون نمیتونی بمونی با اون موقعیت حال حاضر، خیلی وقتا اون وقت ممکنه همین که میگی میرم یهو، بعد آخر میبینم اصلا من میخواستم این کار بکنم، اصلا میخواستم اینجا انداپ بکنم. میدونی مثل انگار یه جبری وجود داره که من میخوام خالی‌ها رو پر بکنم، با نهایت سرعتم پر بکنم، right؟ و توی این خالی ها رو پر کردن انقدر سریع میرم که حتی وای نمیستم ببینم اصلا من میخوام اینجا رو برم یا نرم. فقط همه چی رو هندل میکنم، right؟ همه چی رو میخوام گین کنم، به دست بیارم. ولی میگیم داون سایدش چیه؟ قسمت خوبش اینه که آره ممکنه خیلی اکامپلیشمنت هم توی زندگی داشته باشم، ولی داون سایدش اینه که رو خودم خیلی فشار میذارم. داون سایدش اینه که همیشه دارم خودم رو نقد میکنم، بازم کافی نیست، یعنی هر کار کنم بازم انگار بازم نشد. چون بالاخره یه امتینسی تو زندگی ما همیشه هست، یه امتینسی تو خودم هست و من با اون امتینسه همیشه انگار در تقلام، همیشه ظرفیتشو ندارم. برای همینم unsettled میتونی باشی. که هستم، من کاملا آدم unsettled و جواب این سوالم حتی نمیدونم. دوست داری ستل بشی یا همین آنستل بودنت هم دوست داری؟ آنستل یعنی به معنای کلیش واقعا ها. یعنی من حتی اصلا بعضی موقع این داستان این که اینجوری هم که من اگه اتفاقا جواب سوال کجا میخوایم بریم و بدونم شاید خیلی راحت میتونم براش برم، ولی سوال این که چرا جوابشو نمیدونی همینطوری که شاید اصلا دوستم ندارم میشه دیفاین شده رو انتخاب کنم، چون احساس میکنی هر چی که انتخاب بکنی دیگه بقیه چیزا رو دیگه اونم آره دیگه اونم باز میشه یه لاس، میشه کم بود. باز اونم انگار ظرفیتش رو ندارم. دقیقاً یکی از علائمش همینه. چرا؟ ولی مگه مثلا 10 تا لایف داشتم حال می هر 10 تاش امتحان میکردم. خب ولی پدر خودتو داری در میاری یه جاهایی، right؟ و لذتشو نمیبری. یعنی انگار که بعضی وقتا من این مثالو میزنم مثل موش روی چرخ، همینطور دارم میدونم right؟ ولی وای نمیستم. خب اوکی همه این چیزایی هم که گین کردم اصلا باشون چیکار کردم؟ چقدر اصلا میتونم لذت ببرم؟ چقدر حال میکنم با همین چیزایی که دارم؟ فقط انگار میفتم توی جبری برای گین کردن، برای به دست آوردن و هر چقدرم به دست میارم باز چشم میره روی یه امتینس دیگه. یعنی خب این که اوکی شد، حالا یه سوراخ دیگه رو باید پر کنم. این هم اوکی شد، حالا یه چیز دیگه و نمیرسی، هرگز به اونجا نمیرسی. به کجا؟ ولی من هنوز جواب اینو پیدا نکردم. همون هیچ جایی وجود نداره. یعنی یه بخشی از شاید فرض کن اگر که تو میرفتی تراپی، یه بخشش این بود که تاب بیاری امتینس ها رو. قناعت باید درت به وجود بیاد. یعنی من قانع باشم، نه اینی که هیچ کار نکنم
right؟ ولی اوکی باشم با کمبودهایی که در خودم هست و کمبودهایی که در زندگیم هست و بتونم با همینی که هست، از همینی که هست بتونم ولی بهره اگه ببرم. بگم همینی که هستم هست چی؟ بعضی موقع احساس میکنم یه آتیش، خب ماهیت آتیش تتق صدا بده و نمیدونم هی ترکاش بپره این ور اون ور، و احساس میکنم بعضی موقع خاموش کردن اینا یا زیرشو کم کردن. یه نکته گفتی اگر داری اذیت میشه کلافه. اگه نشم چی؟ اگه دارم نمیشم چی؟ فقط از بیرون خیلی آدم چالنجینگی به نظر داری میرسی فقط، ولی دارم نمیشم، دارم حال میکنم. مثلا بود که سوالام اینه، مثلا میگم ایمپروف دوست دارم بکنم، آره مثلا دوست دارم بفهم این کجاشو خیلی دیگه داری گیر میزنی، گیرسی پیش میدی، اون حلش کن برو مرحله بعد. ولی لزوما بگم داره یه چیزی اذیتم میکنه نیست. ببین معمولا سهیل آدم‌های با ساختار شخصیتی شما چون از بچگی، ببین نقشات رو گفتی پشتیبان، حالا خیلی‌ها مثلا میگن نقش حامی، یعنی یه آدمی بوده که از بچگی ریسپانسیبیلیتی های زیادی داشت. والا الان خواهرم اینجا بود میگفت تو همین مونده و تو یکی خواهرت خب دیگه تو همیشه شوت کردی تو خونه رفتی دیگه، کی تو اصلا فاز حامی داشتی. right. ولی در هر حال زیاد هندل میکرده. خب همین الانم میگی من مثلا 100 تا آجر بغل هم میچینم نکردم، شاید به خاطر اتفاقا اینی که حسشو دارم چون نکردم، شاید احساس میکنم این اتفاقا خلایی که چون بعد مثلا هنوز پسر کوچیکه خانواده ای با اینکه مثلا 38 سالته، میدونی مثلا بعضی موقع مثلا مامانم مثلا میگم بذار مثلا من اونجا رو پرداخت کنم، میگه نه من دست جلو بچه، میگم بچه‌ها جلو دست چی داری میگی مامان، این حرفا چی داری میزنی و اینا. میدونی شاید حتی اون اجازه رو به من نمیدن، مثلا یه رستوران میری من حساب کنم دیگه، جون مادرت حداقل، میدونی. ولی حالا میخواستم اینو بگم، ببین معمولا آدم‌های با این تریت شخصیتی خیلی در این ماهرن که احساسات خودشون رو ساپرس کنن. right؟ یعنی من سر میکنم خودم رو، متوجه نمیشم فشاری که بهم میاد. right؟ و یه علت سرعتم اینه که من اگه ترمز بزنم یه ذره با خودم بمونم، اون وقت این حسا میزنه بالا. برای همین توی تو میرم همش درگیر که نمونم با خودم و بخوام اون درون رو ببینم. در واقع نمیدونیم که آیا واقعا باهاش در صلحی یا نه، یه بخشیش هم نام کردن وجود داره. این یه مورد دومم یه ذره ذهنت بلک اند وایته، سفید یا سیاهه. یعنی مثلا میگی که اوکی پس اگر که من اینجوری نباشم پس این آتیش رو دیگه کلن خاموش کردم و دیگه اون موتیویشنی که من درایوم بوده توی زندگی منو جلو برده پس دیگه از بین بره. نه، درجه ها رو داریم راجبش صحبت میکنیم دیگه. هزاران شید خاکستری بین این سیاه و سفیده هست، تو یه جایی که یه مقداری متعادل تر. الان از چیزایی که میگی انگار این درجه به حدی زیاده که نقص، کمبود، کاستی، لاس تحملش خیلی سخت و بنابراین من یه کارایی باید بکنم که جبران کنم این تاباوری که محدود داره، این ظرفی که کوچیکه. مثلا زیاد پر بکنم، مثلا انتظارات زیادی از خودم داشته باشم، مثلا کمالگرایانه خیلی جاها عمل کنم، مثلا خیلی چیزا رو بخوام at the same time هندل کنم، یا کنترل زیادی توی زندگی داشته باشم که مثلا در واقع نقصی پیش نیاد. overthinking بازی یکی از علامتاشه. right؟ پس این انگار این ظرف کوچیکه باعث یه سری علامت ها میشه. این ظرفه که یه مقدار بزرگتر بشه همین روال و جلو میری، ولی یه ذره میتونی شلم بکنی. right؟ یه ذره میتونی آرومتر با طمأنینه تر جلو بری که اون وقت اونجا راحتتر پیدا میکنی که چه چیزی واقعا برای من مینینگفوله. الان سهیل انگار میخواد همه چیزو، هر چیزی که انگار محرک تحریک کننده است که این جالبه پس بذار اینم به دست بیارم، این یکی هم خوبه، این یکی هم خوبه. right؟ همه رو هندل کنم. ولی اون موقع انگار من میتونم بشینم بمونم ببینم چی برای من مینینگفوله.
و واقعا با یه سری چیزا خدافظی کنم بدون استراب اینکه ای بابا این آپشن‌ها از دست رفت. این برای من معنا داره و با همینم دیگه میتونم قانع باشم. حالا چه توی رابطه است، چه توی کاره، چه تو محل زندگیه، چه تو هر انتخابی که توی زندگی میکنم. اینو چجوری میشه پیدا کرد؟ با فکر کردن؟ من از کجا بفهمم به چه چیزایی رو میخوام بگم خداحافظ و این یه چیزای دیگه خیلی برام مهمه اونا رو میخوام نگه دارم؟ همون فکر کردنه نیست. اول گفتیم اول شما باید قابلیت این رو پیدا کنی که از دست بدی. تا وقتی که قابلیت از دست دادن محدوده با هیچ فکر کردنی به هیچ جایی نمیرسی، چون بالاخره هر انتخابی کنی یه سری چیزای دیگه قراره که از دست بره. و این از دست دادن به چه معناست؟ یعنی دیگه بهش فکر نکنم، دیگه برام مهم نباشه؟ ببین روان قابلیت این رو پیدا میکنه که رها کنه، خداحافظی کنه با آپشنای دیگه. الان روان این قابلیت رو نداره، بنابراین میخواد 10 تا آجر رو کنار هم بچینه یه جوری هندل کنه. right؟ و به یه نسبی هم که به دست میاری، نسبی که یه غلبه روش پیدا میکنی، چون دیگه برات استراب از دست دادن نداره کنار میزنی. یعنی مثلا میگه خب پادکسته که دیگه خیلی هم موفق شد و عالی شد و اینا، دیگه انگار خیلی توجهتو جلب نمیکنی. یه جایی که هنوز نتونستی اکامپلیش کنی توجهت رو جلب میکنه. تپه نریده دارم. ولی به اصطلاح اگر تو این آپشنا داریم میگیم خدافزی بکنیم، قبولم دارم، باید خدافزی کرد تا جا هم باز بکنیم، ولی خب از اون ورش من به سرعت آپشنایی که باید خدافزی بکنم دارم آپشنای جدیدم اکوایر میکنم. دوباره احساس میکنم دلیلش هم همینه که من هی دارم آپشنا رو کانشسلی آن کانشسلی هی اپتیمایز میکنم برای تعداد تا اکسپوژرم به مواردی که فکر میکنم میخوام باش کانکت کنم اکسپوژرم زیاد شه، سرفیس ایریام با جایی که میتونم ارتباط برقرار کنم تا بعد بتونم تازه انتخاب نهاییمو بکنم. من هنوز فکر نمیکنم من همه چی رو دیدم که بخوام انتخاب بکنم. من هنوز نمیدونم آیا من هم مثال میزنم همه سازها رو امتحان کردم که بخوام یک ساز رو برگزینم. آیا مثلا من همه شغل‌ها و کارها یا ورزش‌هایی که میشه که بهم یه لذت داره امتحان کردم که بخوام یکیشو برگزینم. آیا من همه اینا رو من اتفاقا الان تو مرحله‌ام که دارم برای رو تعداد اپتیمایز میکنم تا تجربیاتم بره بالاتر که تا تازه بفهم چی کلیک میکنه. خب همین. آیا ما میتونیم همه آپشن ها رو ببینیم؟ نه، ولی احساسم میکنم چیزایی هم که حالا دارم میکنم خیلی تعدادش زیاد نبوده که بخوام بگم خب بابا چه خبرته تا الان. انگار مثلا من بغل یه چه میدونم دریاچه قشنگ نشستم، یه درخت زیبایی هم بغلم هست و یه سایه قشنگی هم انداخته، یه ساندویچی هم دارم میخورم و بگم که حالا من چرا الان از اینجا من لذت ببرم؟ من از کجا بدونم الان مثلا 10 تا دریاچه از این قشنگتر هم ممکنه که وجود داشته باشه. این ساندویچ چیه؟ هزاران غذای خوشمزه تر. مگه من همه این غذاها رو خوردم که بدونم الان این اون چیزیه که به تو اویلیبل هست و نیازی وقتی اون ظرف بزرگ میشه متوجه میشی که نیازی نیست. یعنی تو میتونی در زندگی اون احساس آرامش، صلح و رضایت رو داشته باشی بدون اینکه نیاز باشه که همه چیز رو امتحان کرده باشی و مطمئن شده باشی که این بهترین هست برای تو. پس راجع به این نیستش که ما بریم و پیدا کنیم بهترین برای ما چیه. راجع به اینه که ما با اون چیزی که داریم بتونیم در واقع بهره ببریم از آن چیزی که هست. یک کوت خیلی قشنگیه که الان کلمه به کلمه یادم نیست که دقیقش رو بگم، ولی یه چیزی با این عنوانه که انسان امروز انقدر با سرعت داره میره برسه به یه چیزی که تمام اون زیبایی هایی که داره ازش رد میشه rushing to get there. تمام زیبایی هایی که از بغلشون رد میشه اصلا نمیبینه، اصلا متوجهشون نمیشه و هیچ وقت هم نمیرسیم به اون بهشت امن فوق‌العاده‌ای که تصور میکردیم. وجود نداره. میفهم. یه تسلیم شدنی توش داره که exactly. که اشکالی هم نداره.
نگرانی از این تسلیمه اینه که اون جرقه هرم بکشه. همینه که میگم ببین برگردیم به نورولوژی، برگردیم به سیمکشی مغز. خب انقدر به لحاظ سایکولوژیکلی و نورولوژی مغزت انقدر درایوت این بوده که یک کاستی رو من چیس کنم که اوورکام کنم، انگار اصلا این نباشه به معنای مرگه. ولی یه چیزی بگم، چرا هی اسمشو میخوایم بذاریم یه کاستی؟ آقا صرفا من به چیزی حال میخوام تا تش برم، حالا بیان بگن تو دوست داری تا تش بری به خاطر اینکه کاستی شو داشتی. نه کاستی، بگیم فضای خالی، یه چیزی رو تو میخوای بری به دست بیاری دیگه، پس اون چیز نیست، اون نیستیه. مثلا اینکه مثلا من بگم من میخوام فوتبالیست بزرگی شم، میگم تو بچگی توپ نداشتی الان نه راجب اون نیست، یه نیستی دیگه، یه نیستی رو من میخوام هست کنم، حالا whatever it may be. به این معنی نیست، اصلا به این معنی نیست که تو این کمبود رو در کودکیت داشتی. به این معنیه که تو نمیتونی نیستی رو تحمل کنی. ممکنه اصلا خیلی در کودکیت اتفاقا یه سری بچه‌ها هستن که با اینکه زیادی گراتیفای شدن، هرچی خواسته در اختیارش بوده، ظرف تاب‌آوری نداره برای نیستی های زندگی و همیشه باید هستی، هر آن چیزی که توجه تحریک میکنه این ذهن من رو، من باید به دست بیارم، گین کنم. ولی خب من در رابطه با خودم به نتیجه هایی که به همینا رسیدم، یعنی ولی از سر دیگه تجربه، یعنی یه اتفاقی انقدری چند بار افتاده اینجوری که خب داداش اگه میخوای مثلا این اتفاق داره میفته اذیت نکنی دیگه، حالا باید این بار این مسیر رو بری، یا اگر دیگه داری این کارو میکنی دیگه حالا این مسیر رو باید بری. ولی حالا راه حلای اینا چگونه است؟ آیا من فقط اینا رو باید به شکل ذهنی انجام بدم؟ من احساس میکنم یک سری اتفاقات هم باید در دنیای فیزیکی و پیرامون منم بیفته. واسه همینه که درصد خیلی از بالایی از راه حلایی که دیگه الان براش دارم، ولی بعضی موقع احساس میکنم من مسیرهای قسمت سافت و ذهنیشو رفتم، یا حالا در تلاشم برای حل کردن یا دایسک کردن و پیدا کردن این که مشکلش چیه. اما دیگه مثلا یه سری جاهام دیگه واقعا فیزیکاله دیگه، یعنی احساس میکنم اونو اگه بخوام اتفاقا فیزیکاله چون کورج بیشتری میخواد برای تغییر، احساس میکنم اگه اونو نکنم یه جای کار رو از دست دادم. برای احساس میکنم که مثلا همین عوض کردن فضا و جای درست بودن و خیلی هم راستشو بخوای من آخه این تجربه هم داشتم، یعنی من اصلا چجوری شده به این تجربه رسیدم؟ به این تجربه رسیدم به خاطر اینکه هر موقع جای درست افتادم فهمیدم اوه چقدر باحاله، و واسه همین فهمیدم که جای درست بودن خودش خیلی سوال مهم و اثرگذار و شاید 80% سوالا رو حل میکنه. شاید اصلا نصف این سوالا رو مثلا برام پیش نمیاد که بخوام بپرسم که بخوام حالا رو دنبال راه حلش باشم، اگر جای درستی بودی، اگر جای درست و چون این تجربه رو دارم توان کامپیرش و مقایسه‌ش رو دارم، چون قبلا در یک جای درستی بودی، در یک کار درستی بودی، با آدم‌های درستی بودی و این سوالا هم پیش نیومد واسه بخوای. من بریک کردن مثلا خیلی میگن بیا حل مسئله کن و اول مسئله‌تو به مشکلات کوچکتر تقسیم کن و بعد برای هر کدومشون دونه دونه راه حل پیدا کن. ولی من بعضی موقع اینطوری هم که من یکم سولوشنام اکستریم تره، مثلا این نمونه که مثلا میان می‌خوایم بگیم آقا اگه تو با ماشین می‌خوای رانندگی کنی بری شمال، مثلا از جاده اگه فیروزکو باید بری یا مثلا باید از چالوس باید بری مثلا. بعد من اینطوری هم که آقا این چه سوالیه که اصلا باید از این مثلا چه باید با هلیکوپتر باید بریم مثلا، یعنی من سولوشن اونجوری اصلا میبینم. درسته. و الان توی این موردم دلیل اینکه شاید قدم به قدم به سمت حل مسائل دارم نمیرم اینه که احساس میکنم باید با یک حرکت جهادی مثلا بتونی یه سولوشن خیلی که شاید اصلا این راه غلطه، شاید اینم به قول خود تجربه‌های قدیممه، شاید مثلا من رفتم مثلا ایران استارتاپ زدم، کار کرده، خوبم پیش رفته و بعدش مثلا اون نتیجه‌ای که دوست داشتم ازش نگرفتم. بعد به جای اینکه حالا بیام بعضی موقع سوال از خودم بپرسم که اونجا چه اشتباهی کردی، چه اتفاقاتی افتاد که مثلا اونطوری که می‌خواستی نشد، اینجوری که آقا شاید اصلا نباید میرفتی ایران استارتاپ میزدی. میدونی، یعنی منظورم از این سواله که گفتم با جا میخوام سوال عوض. خیلی اتفاقا مورد خوبی رو گفتی سهیل. به نظر من خودم فن تجربه،
یعنی همیشه آدما رو تشویق میکنم به اینکه برو و تجربه کن، چون اونه که ما رو پخته میکنه. دیدی آدمایی که خیلی محتاطن توی زندگی چقدر ناپختن؟ مثلا خیلی وقتا توی دانشگاه، من توی ایرانم دانشگاه رفتم، یعنی هم در نیوزیلند رفتم هم توی ایران. و توی ایران مثلا شاید بهشتی من میرفتم، یه سری همکلاسی‌ها داشتم که مثلا دکترای حالا روانشناسی داره میخونه. خب روانشناسی دیگه بعد خیلی راجع به روان و اینا بدونی، ولی توی روابط اجتماعیشون مثلا خیلی ناپخته بودن و تو پیش خودت فکر می‌کردی چه شکلی این روانشناس هم هست، دکترا هم داره میخونه، چرا انقدر ناپخته است؟ چون از این مدل نردا هممون دیدیم دیگه، نرد گیکی که فقط مثلا درس خونده، سرش تو کتاب بوده و تجربه زندگی نداره، مثلا هیچ رابطه ای نداشته، اصلا خیلی معاشرتی نمیکنه، جایی نمیره، مسافرتی نمیره، رایت؟ و میبینیم چقدر اینا بچن، چقدر مثلا اصلا انگار تو باغ نیست به قول معروف، رایت؟ پس یکی از مهمترین چیزایی که ما رو پخته میکنه در زندگی تجربه است. و اتفاقا من خیلی وقتا مثلا با پدر و مادرها که کار میکنم، این که فکر میکنن که ما باید بشینیم و مثلا به بچه‌مون بگیم که اون راه که مثلا ما اشتباه کردیم و اون یه موقع اشتباه نره، نصیحت کنیم بچه‌مون. کدوم بچه‌ای از نصیحت پدر مادرش مثلا درست زندگی کرده؟ اتفاقا بچه‌ها باید از سن خیلی کم ولی با آگاهی تجربه کنن. برای همین به نظر من که مثلا خیلی از کشورهای غربی میبینی بچه‌هاشون از بچه‌های ما خیلی مثلا تو 20 سالگیشون، 10-20شون، حتی 10-30 پخته ترن، چون از سن کمتر پدر مادر بیشتر اجازه تجربه میداده، در صورتی که پدر مادرای ما احتیاطشون بیشتره، نمیذاره، انقدر محتاط بچه رو میخواد بزرگ کنه که تا یه سنی بچه خیلی ناپخته است. اوکی؟ پس تجربه عالیه که به خودمون اجازه تجربه رو بدیم و کارج داشته باشیم، جسارت تجربه کردن. منتها در کنار تجربه آگاهی خیلی مهمه و اونجاست که تراپی خیلی میتونه بهت کمک کنه. چون خیلی آدما دیدی میره 100 بارم هی میفته تو چاه، هی همون کار رو دوباره انجام میده. ولی وقتی که تو فرض کن یه نفری رو کنار داری که تو طول این تجربه ها میتونه انگار یه چراغی رو روشن کنه، یه جاهایی چون ما خودمون متوجه نمیشیم چون انقدر درگیر داستانای خودمون هستیم، یکی دیگه داره یه چیزایی رو از بیرون میبینه و درمانگر هیچ وقت با تو نمیگه که این کارو بکن یا نکن. میگه سهیل اینجا که داری میری یادت بیاد 2 سال پیش ما یه همچین داستانی رو داشتیم و اونجا مثلا این چیز رو متوجه شدیم و الان که میخوایم مثلا فرض کن یه استارتاپ جدید رو شروع کنی، آگاه باش به اون اتفاقاتی که اونجا افتاده بود و تو ممکنه دوباره هم همون کار رو بکنی، ولی هی این آگاهیه داره عمیق‌تر میشه. پس ما رو از تکرار مکررات بیرون میاره. من از تجربه یاد میگیرم به جای اینکه فقط تکرار کنم. ولی یه سوال، اینپوت شما به عنوان یه درمانگر برای اینکه منو دیاگنوز بکنین و بفهمی که مشکلم چیه از حرفای خود منه. من اگه نتونم حرفای خودم رو آرتیکولیت بکنم، طرز تفکر خودم رو بتونم به نحو درست بیان بکنم، اون موقع ممکنه اینپوت خیلی اشتباهی هم به شما بدم و این تجربه رو همین الان توی این بازی زمانی که خیلی همونم تجربه کار کردن با AR داریم میبینیم. درست بهش توضیح بدی یا هر جوری بهش توضیح بدی یه جوری دیگه ممکنه جوابتو بده و اصلا یه جایی خیلی مهمه که اصلا اول از همه درست بنویسی. من بعضی موقع حتی در همین گفتگومون داریم صحبت میکنیم الان با هم دیگه و من اگه قرار باشه به سشن خودمون بشینم فکر بکنم، اولین نگرانی که اصلا برام پیش میاد اینه که آیا من اصلا تونستم درست آرتیکولیت کنم حرفامو یا احساساتمو و یا آیا اصلا حرفایی که زدم و دیرای منت میدونی مثلا اصلا شاید منظورم اصلا اون نبود یا اصلا درستش شاید بیانش نکردم. بنابراین یه درجه خطایی هم دارم به شما میدم که آقا من اصلا اطلاعات غلطی دارم میدم که اطلاعات درستی بخوام بگیرم. اصلا اینی که من بتونم یاد بگیرم چطوری مشکلمو مطرح بکنم، بیان کنم، چارچوب بهش بدم، خودش یه اسکیل میطلبه.
یعنی ما اگه قرار باشه این پادکست الان از اول شروع بکنیم، ما به مثال من یه جور دیگه مغزمو الان exactly. ببین برای همین تراپی اولا یه پروسه طولانی مدته right؟ یعنی اینجوری نیست که خب شما میای مثلا یه جلسه من میگم اوکی سویل بردی که از فردا این کار رو بکن و تمام. انقدر بارها و بارها و بارها میای و میگی و گفتیم همیشم در واقع معانی که تراپیست میده الزاماً درست نیست. گفتیم من و تو اینه دوتا محقق میمونیم که با هم هی تو میندازی وسط من میندازم، تو میندازی من میندازم و خیلی وقتا میگیم حداقل در درمانهای تحلیلی تراپی مراجع و درمانگر همزمانه، یعنی درمانگر هم خودش داره تراپی میشه دقیقاً توی این تقابله. یعنی اونم هی توی این چیزایی که وسط انداختیم یه بخشایی از خودشو داره میبینه right؟ و ما با هم داریم کار میکنیم این لایه این پیازه این خیلی زاویه جالبیه. آره دقیقاً. اوکی. و پس یکیش اینه که در بلند مدت بیرون میاد کم کم. ممکنه که اول یه سری چیزا پوشونده باشه ولی کم کم متوجهش میشه. 2 فقط محتوای صحبت ها نیست بلکه خیلی اتفاقات دیگر رو درمانگر داره اونجا مشاهده میکنه. مثلا حسی که مراجع در من ایجاد میکنه. چرا یه مراجعی فرض کن سخت‌تر بهش گوش دادن؟ ممکنه که درمانگر ببینه منی که انقدر شنونده خوبیم با این مراجع خاص توی جلسه هی حواسم پرت میشه. بعدن ممکنه میریم جلو میبینیم که این مراجع مثال میزنم و توی یه خانواده بزرگی بوده که خیلی کم دیده میشده، خیلی کم شنیده میشده و همون داینامیک رو انگار داره میاره و با درمانگر هم همونو داره، همون پترن رو داره تجربه میکنه. درمانگر هم انگار خوب نمیتونه بهش گوش بده یا خوب ببینتش. پس درمانگر خودش رو و مراجع رو مشاهده هم هی داره میکنه. چرا این مراجع به من یه حس کنترل میده؟ یعنی انگار که من رأس مثلا ساعت میخوام جلسه رو تموم کنم ولی با یه مراجع دیگه یهو میبینم ای بابا مثلا 10 دقیقه‌ام گذشته من اصلا نفهمیدم در واقع جلسه تایممون تموم شده. خب همه اینا معنی داره. مراجع داره چه کاری unconsciously، چون یه بخش خیلی کوچیکی از ارتباطات اون محتوای گفتاره، یه بخش خیلی بزرگیش تعاملات ناخودآگاه و خب درمانگر، حداقل درمانگرای تحلیلی یاد گرفتن که اینا رو مشاهده کنن و از روی اونها بتونن هم خودشونو بشناسن هم مراجع رو بشناسن و اونا رو هم ریفلکت میکنن. اصلا توی یک کتابی هست اسم کتاب گفتگو با خدا Conversation with God. کتاب اصلا مذهبی نیست ولی در همین رابطه صحبت میکنه که آدم‌ها اصلا برای این که بتونن خودشونو بشناسن نیاز به یک فیدبک سیستم دارن، نیاز به یک آینه دارن و اصلا رابطه هم همینطوره. یعنی تو از طرف مقابلت استفاده میکنی برای شناخت بهتر خودت. من با صحبت کردم با تو میفهمم پرخاشگرم، من با صحبت کردم با تو میفهمم سریع فکر میکنم، من که در کنار تو وایسادم میفهمم کوتاه قدم یا بلند قدم. در کنار یه ماشین دیگه میتونم سرعت خودم رو بفهمم. اگر ساکن بودم مثلا سرعت نور اگه بقیه اجسام کنارش نباشن ثابت به نظر میاد چون چیزی نیست ابزروش بکنه و باش مقایسه بشه. بنابراین این زاویه‌شو من خیلی دوست دارم. من اگه به شما مراجعه بکنم منو به یه درمانگر دیگه مثل خودت فهمیدی. حالا بعد مراجعه کنیم ببینیم. نه ولی کلا میخوام ببینم که مثلا کاتگوری انتخاب میکنین، یعنی میگین این تیپ آدم که نه این تیپ اینجوری یا نه مثلا بر اساس یک باید کامل در واقع من یه ارزیابی کامل میکنم که ببینم که مناسب مثلا درمان تحلیلی هستی یا نه، که خب الان ما اسسمنت کاملی که انجام ندادیم امروز. ولی در رابطه با اون چیزی که گفتی که ما آینه هم میشیم، اینم میخواستم اضافه کنم که من گروه درمانی تحلیلی هم انجام میدم. یعنی آدم ها در یک گروه تراپی انجام میدن و بسیار جالبه. یعنی من خودم اول یک دوره وارد گروه درمانی شدم
گروه درمانی تحلیلی و انقدر برام جالب بود که بعدن رفتم، چون من درمانگر فردی بودم، بعدن رفتم دوباره یه سری دوره‌های دیگه دیدم که گروه درمانگر شدم و خیلی جالبه سهیل. ببین داینامیکی که آدم‌ها توی گروه کنار هم میشینن دقیقاً ریفلکشنیه از همون الگوهایی که در زندگی عادی دارن. یکی توی گروه ساکته، همیشه میذاره بقیه حرف بزنن، مثلا بهش میگیم چرا حرف نمیزنی؟ وقت گروه رو نمیخوام بگیرم. این همونیه که تو زندگیش هم داره نادیده گرفته میشه، تو زندگیش هم برای خودش فضا باز نمیکنه. right؟ یکی دیگه توی گروه مثلا خیلی زیاد حرف میزنه، خیلی توصیه میکنه. میبینی توی زندگی عادیشم مثلا همه کلافن ازش، از بس که ذهن متعصب فقط اومده چیزای خودش رو بگه. حالا اینا ساده هاشه ها. یکی مثلا توی گروه ایدیالایز میکنه، اول که گروه شروع میشه یا مثلا با یه نفر یا با درمانگر خیلی کامنت های خوب میده، خیلی یهو طرفو بزرگ میکنه و بعدن که توی گروه جلو میریم معمولا افرادی که بت میسازن خیلی یهو یکی به چششون میاد، بعدن همون بت رو میزنن و میشکنن. یعنی بعدن میبینی که اون وقت یه خشمی پشت این ایدیالایز کردن وجود داشته که اون وقت خودش رو نشون میده و خیلی خوب جالبه. پس اون در واقع آینه شدنه که تو زندگی عادی هم داره اتفاق میفته، ولی خب ما نمیتونیم، مثلا فرض کن دوستامون نمیان به ما بگن که ببین تو مثلا من با تو که میشینم یه استرابی در من به وجود میاد، یا ببین فلانی مثلا تو وقتی که میای توی جمع این حال رو، این چیز رو من از تو میبینم. ولی توی گروه درمانی خب این اتفاقه میفته و همه میان آنست و میگن و خب جای خیلی امنی هم هست. یعنی کسایی که میان وارد گروه درمانی میشن اجازه ندارن که خارج از گروه با هم هیچ ارتباطی داشته باشن، نه در زمان طول گروه نه بعد از گروه. یعنی هرگز قرار نیست با هم دوست باشن، همدیگر رو ببینن. یه فضای امنی ایجاد میشه که یه عده آدم بیان فقط مثلا 1 ساعت 1 ساعت و نیم در هفته خودشونو بیرون بریزن و بشن اون آینه حقیقی برای هم و خیلی اتفاقات جالبی میفته. میخوام ببینم اون وقت سولوشناش چطوریه. یعنی اگه قرار باشه که بعد از اینکه آدمو بررسی میکنین راه حل ارائه بدین، تیپ این راه حل چگونه است؟ یعنی اکشنش چیه؟ کاری که باید انجام بشه چیه؟ چجوری آدم درست میشه، خوب میشه، بهتر میشه؟ ببین اول خود آگاهی پیدا کردن. یه مثال برای منم بزنی من بدونم خودم هم کار کنم. آره مثلا من از همین گروه درمانی برات میگم. یه اتفاقی که توی گروه درمانی افتاد این بود که یه تعدادی از بچه‌های گروه یه در واقع تم ناخودآگاه توی گروه به وجود اومد. اینکه ما چقدر تنها هستیم و ما آدم‌هایی هستیم که خیلی برای بقیه میذاریم، خیلی مثلا توی روابطمون سعی میکنیم که به هر حال از خودمون مایه بذاریم، آدمای کرینگ و خوبی باشیم، ولی اون چیزی که میخوایم ما از آدما نمیگیریم. یعنی انگار همش پشتمون خالی میشه و یه حس تنهایی، حس سالیتود، حالا با اینکه حتی من ممکن تو رابطه هم باشم این حس رو داشتم. بعدن کم کم از همین داینامیکای گروهی ما اومدیم دیدیم که انتظار این آدم‌ها از یک یار، از یک با هم بودن، از یک دوست، از اینکه حس تنهایی نخواد بکنه، انتظارش از طرف مقابلش چیه؟ و این انتظارا کم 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 بیرون اومد. یکی که همیشه مثلا منو اولویت قرار بده، یکی که فرض کن هر وقت که مثلا نیاز بهش داشته باشم اونجا باشه برای من، احساسات منو بفهمه بدون اینکه نیاز باشه بهش بگم. میخوام بگم ویژگی های مختلفی از اون کرکتری که انگار اینا بتونن بهش اعتماد کنن و یه همچین یاری میخوام که من حس کنم که تنها نیستم. و بعدن که ما توی گروه جلو رفتیم دیدیم انگار این تصویری که اینا با هم ساختن تصویر یک
دوست یا پارتنر یا همدم در بزرگسالی نمیتونه باشه. تصویر یک مادره، یکی که همیشه منو بهم اولویت میده، منو میفهمه، حسامو میدونه. انگار که اون چیزی رو که توی کودکی نگرفتن یا شاید هم گرفتن ولی هیچ وقت نتونستن رها کنن و باهاش خداحافظی کنن، توی بزرگسالی دنبالش میگردن. و بنابراین چون هیچ کس توی دنیای بزرگسالی این شکلی نیست، آدما خودخواه هستن، آدما نمیدونم یه جاهایی خوبن، یه جاهایی بی‌حوصله‌ن، یه جاهایی در واقع نیازهای خودشون رو اول میذارن، یه جاهایی اصلا نمیدونن تو چته، قرار نیست بفهمن حس چیه تا اینکه خودت نگی، یه جاهایی اگه باشون باوندری نذاری ازت سوء استفاده میکنن. دنیای بزرگسالی با اون دنیای شیرین کودکی که یه مادر امنی بود که کامل میتونستی بهش اعتماد کنی و در واقع خودتو بهش بسپاری فرق میکنه. و انگار اینا دونه های پازل رو گذاشتن و متوجه شدن که چقدر توی رابطه هاشون گم و گیج دنبال یه تصویری میگردن که اصلا وجود نداره به شکلای مختلف. پس این اورنس رو اول پیدا کردن، بعدن توی گروه اون وقت حالا این رابطه بزرگسالی رو در مقابل هم تجربه کردن. حالا چقدر ما تحمل داریم واقعاً با هم ارتباط برقرار کنیم با کمال تفاوت هامون، فرستریشن هایی که برای هم ایجاد میکنیم. یعنی خود گروه شد یه جایی که من بتونم این انتظارها رو تنظیم کنم، آدما رو همین جوری که هستن بتونم بپذیرم و بعد این اون وقت میتونه انتقال پیدا کنه به خارج از گروه. وقتی من میتونم هم گروهیم رو با انتقاداتی که از من میکنه، با تفاوت‌هایی که با هم داریم، با خودخواهی‌هایی که داره، با تایمی که میگیره و به من اجازه نمیده، با باوندری‌هایی که باید به زور باهاش بذارم، در واقع هنوز کنارش بمونم و تاپ بیارم، اون وقت این قابلیت رو پیدا میکنم که خارج از گروه همین کارو بکنم. خیلی وقتا مثلا ممکنه خیلی احساساتی که ما تو خودمون نگه داشتیم و پروسس نکردیم بیاد توی گروه یا حالا توی درمان فردی تجربه بشه و خود این بیرون اومدن احساسات باعث میشه یه سری تروماهای گذشته پروندهش بسته بشه، ازشون آزاد بشیم. خیلی پروسه های مختلف وجود داره که اینطوری نیست که بگیم سولوشن، ببین مشکل اینه، راه حل اینه. پروسس یعنی فرایند بودن در تراپی یا بودن در گروپ تراپیه که منجر میشه که یه اتفاقاتی در من بیفته. متوجهی؟ و خیلی تدریجی هم این کار میکنه. یعنی تو 6 ماه میری تراپی، سولوشنی کسی بهت نداده، ولی بعد 6 ماه ببینی من خیلی از اونجایی که بودم فاصله گرفتم، مثلا دیدم عوض شده، رابطه هم یه مدل، همون آدمان، من همونم، اونم همونن، ولی مدل رابطه انگار یه شکل دیگه ای شد. اصلا برای خیلی همین خودشون بلند حرف بزنن و خودشون رو خالی کنن خودش یه یعنی مزیته. دقیقا خیلی اتفاقات مختلفیه که حالا بنا به روی کرد، بنا به متد میفته که باعث تغییر و تحول میشه. دکتر دمتون خیلی گرم، خیلی حال داد و من خیلی به فکر فرو رفتم. یعنی یه جایی اینجوری بودم که هم جواب خودتو داری میدی هم جوابم داری میگیری و عموما تراپی چیزی که دیگه باید تا ابد بری یا 7-8 جلسه باید بگیری. چیکار بکنی؟ ببین نه 7-8 جلسه که نیست. تراپی واقعا بخشی از سبک زندگی این شکلی بگم right؟ اولا که حداقل باید به چند ماه فکر کنی. یعنی من همیشه کسی میاد پیشم میگم ببین اگه میخوای مثلا 4-5 جلسه بیای دیگه نیای، به خودی مثلا پولتو حروم نکن، نیا از همین حالا right؟ حداقل باید چند ماه. حالا روی کرده من که 18 ماه به بالاست، ولی روی کرده کوتاه مدت هم چند ماه باید بهش فکر کنی. ولی عموما شما میری با مثلا یه هدفی، یه سری مسائل ممکنه که برای شیفت بشه، تغییر کنه، ولی میتونی هم همینطوری ادامه بدی. میدونی یعنی خیلی ها هست، من خودم یه 7 سال یه سایکوانالیست داشتم،
بعد الان 3 ساله که با یه نفر دیگه دارم کار میکنم و انگار هی خودتو رشد میدی دیگه. مثل هر چیز دیگه ای تو زندگی، مثلا شما باشگاه میری نمیتونی مثلا بگی که اوکی من دیگه 1 سال رفتم بدن پرفکت پیدا کردم دیگه، خب دیگه میرم هر چقدر میخوام میخورم و ورزشم نمیکنم. نه دیگه، اینو باید هی مینتینش کنی. و این مهمه که در یک زمان یک تراپی داشته باشی. دقیقاً. فقط باید با یه نفر کار کنی. مثل وکیلت میمونه. آره. نه چون ببین مثلا ممکنه که به خاطر تفاوت متد یا اصلا مدلی که اون تراپیست فرمول بندی کرده تو بری یه مسئله رو بگی، مثلا من میگم که این ترس از دست دادنه، خب یک تراپیست دیگه اینو یه شکل دیگه معنی میکنه، بعد مراجع فکر میکنه که این یه چیز میگه اون یه چیز میگه، در صورتی که اینا ریشش یه چیزه، ولی مدلی که داره تعریف میشه، مدلی که داره باش برخورد میشه متفاوته و بیشتر باعث کانفیوژن میشه وقتی که تو با چند نفر کار میکنی. خیلی هم عالی، دمت هم گرم خانم دکتر. امیدوارم که باز کانادا بیای یا ما بیایم لندن و خیلی خیلی حال داد. میدونم که تورنتو هم حال کردی، یعنی دیدم داستانات و استوریات و اینا خیلی بهت لذت بخش بود فکر کنم برات با این ایرانی‌ها گشتن کامیونیتی اینجا رو دیدن و اینا. خیلی خیلی برام خوب بود. آره ولی من این تغییر جا رو میخوام و احساس میکنم 50% مشکلات من مشکل دوباره نه، من از کلمه مشکل بدم میاد چون برای من قدم بعدیه، یک قدم بعدی عملیه که میخوام این کار رو بعدش بکنم. خیلی دوست دارم بگم به خاطر اینکه مثلا من مشکل داشتم این کار دارم میکنم، قدم بعدیه. همیشه به خودت اجازه تجربه بده. من خودم میگم خیلی تجربه کردم و فرض کن با فارسی خیلی دست و پا شکسته پا شدم رفتم تنها بدون اینکه هیچ فامیل یا دوستی داشته باشم، پا شدم برگشتم رفتم ایران. خیلی هم خوشحالم، یعنی 100 بار دیگه با اینکه همه میگفتن چقدر دیوانه این چه مثلا کاریه، حالا تو اونجا خب من پوزیشن داشتم خیلی به هر حال اوکی بود زندگیم، ولی 100 بارم برگردم حتما همین کارو میکنم و برام بهترین دیسیژن بود. بعد از چند سالم که شروع کردم مسافرت کردم باز اونم خیلی ازش راضیم، الانم راضیم و میگم زندگی رو باید تجربه کنیم، منتها با اورنس، با آگاهی، ببینم هر قدمی که برمیدارم چی شد، چه تأثیری راجبش فکر کنم، حتی اگر تراپی هم که نمیرم تأمل کنم راجبش. یک دونه تشکر، دمت گرم. قربونت، خیلی خیلی منم کیف کردم و خوشحال شدم. ان شاء الله تو دفعه. مرسی ازت.